سلام به شما بینندگان عزیز، کیوان جاوید هستم و امروز هم به جای همکارم کاظم نیکخوا در خدمت شما هستم و استثنان این هفته کاظم روز سه‌شنبه که معمولاً من برنامه پخش مستقیم دارم اینجا خواهند بود و برنامه رو اجرا خواهند کرد و شما هم عزیز، شما هم میتونید در برنامه باشید و در مورد مسائل مختلف اجتماعی، فرهنگی، سیاسی و جدال بین آزادی خواهی، سکولاریسم و برابری طلبی علیه جمهوری اسلامی میتونید تو بحث ها شرکت کنید که با هم ما و شما با هم دیگه جامعه رو ارتقا بدیم، سطح توقع ما رو از نظر فرهنگی، سیاسی، اقتصادی بالا ببریم، برای اینکه همه این جدال کمک میکنه آینده‌ای که میسازیم آینده‌ای روشن‌تر باشه. هر کشوری، هر جامعه‌ای، هر مردمی با سطح توقع خودشون مبارزه خودشون رو بالا میبرن یا سطح توقعشون میتونه پایین باشه، یا دولت‌ها فشاری که میارن میتونه تأثیر داشته باشه، یا اپوزیسیون یا مردم میتونن توقعها آنقدر بالا باشه که بعد از سرنگونی هر حکومت یا حتی تو دل هر حکومت ارتجایی هم بتونیم بیشترین دستاوردار داشته باشیم. برنامه امروز اما ویژگی بسیار خاصی داره، میتونه ویژه بسیاری از جوانا باشه، میتونه برای همه آدم ها باشه که ببینیم از نظر سطح فرهنگی و تعرض این فرهنگ به فرهنگ حاکم چی و چی نیست. ازدواج سفید معروفه، شما احتمالاً بخشی از شما شنیدید یا تعداد بسیار زیادی شما شنیدید، نمیدونم چقدر تو جامعه این مسئله مطرحه، ولی میدونم در بخشی از جامعه و جوانا خصوصا ازدواج سفید، یعنی ازدواج یا زندگی مشترک زیر سقف بدون ازدواج اسلامی رسمی، نکاح، از این چرندیات اسلامی رو حتما شنیدن و دارن اجرا میکنن و این باعث شده که کل قوانین جمهوری اسلامی، کل سران جمهوری اسلامی بسیج بشن، کل ایدئولوگ ها و به اصطلاح روشنفکران حکومت اسلامی، خط دهنده هاش در واقع، بسیج بشن و در رابطه با این مسئله حرف بزنن و بحث کنن. ببینیم در این مورد یکی از همین به اصطلاح آدم های حکومت اسلامی هشدار میده در رابطه با این ازدواج سفید تو ایران معروفه. این به اصطلاح استاد دانشگاه اسمشو گذاشته ازدواج سیاه، رابطه زیر یک سقف که زندگی دختر را سیاه میکند. این یک بحث عمیق اجتماعی سیاسی هست در ایران. این آقای استاد دانشگاه معتقده که مبانی اصول میگه به دلیل عدم پایبندی به اصول دینی و مذهبی به این مسئله، میگه که خیلی خطرناکه و باید جلوش گرفت. اما آیا میشه تو این شرایطی که هستیم، تو این موقعیت سیاسی که هستیم، تو این موقعیتی که جامعه به سر میبره، تو این جامعه از نظر فرهنگی در این حال که همه قوانین علیه زنانه، علیه جامعه است در واقع و برگرفته از مبانی اسلامه، ببخشید، برگرفته از مبانی اسلامه و براش سپاه پاسداران و بسیج و نیروی انتظامی هست که از اون مبانی و پایه‌های اسلام دفاع بکنه، از جمله دفاع بکنه از صیغه، سعی بکنه صیغه رو به عنوان یک رابطه اسلامی توش به اصطلاح اینو تو جامعه حاکم بکنه. و میدونیم صیغه یعنی اسارت مطلق زن، اسارت کامل و بردوار زن در جامعه، در حکومت اسلامی. صیغه با صیغه یه ساعته، صیغه نمیدونم دو ساعته، صیغه یه عمر، که زن هیچ حق و حقوقی نداره و برده است در واقع، کسی که خودشو میفروشه. و به همین دلیل حکومت اسلامی به شدت از رابطه‌ای که تو بخشی از جامعه به وجود اومده و اینا دارن هشدار میدن که دختر و پسر آگاهانه با شرایط مساوی با هم دیگه زیر یک خونه اجاره‌ای میکنن، با هم هستن، با هم زندگی میکنن و یا بالاخره با هم تو یک زیر یک سقف زندگی میکنن، بدون اینکه
کسی یکی از اینا بتونه بر دیگری مسلط باشه. چون وقتی رابطه آزاده، وقتی رابطه دو طرفه هست، وقتی تعهد قانونی و فرهنگی و نمیدونم هزاران مشکل روی اونا نیست، دختر و زن در اولین برخورد، به هر حال هر دفعه تعرض ببینه با خودش، هر دفعه زیر پا گذاشته شدن حقوقش رو ببینه، جدا میشه. بدون اینکه به قول معروف بخش زیادی از فشارها روی زن اینه که بهش میگن زن مطلقه و اسم میذارن، تو شناسنامهش بنویسن ازدواج کردی دو بار، یک بار فلان طلاق گرفتی و در واقع دارن یک مثل یک رنگی روی لباسش میذارن که مشخص بشه که این آدم به اصطلاح این یک بار ازدواج نکرد، دو بار کرد یا سه بار کرد، هرچه. شیوه زندگی که تو اروپا بسیار متداوله و کمک کرد. بفرما شما رو خطید. سلام، شما رو خطید. ممنون، مرسی عزیز، ممنون، صدات پخش میشه. مرسی. صدامو میشنوین؟ الو، میشنوین صداتو؟ بله. نظرتون در رابطه با ازدواج سفید که تو ایران معروفه، یا همون زندگی مشترک بدون ازدواج، چیه؟ شنیدین از این در این مورد؟ آره شنیدم. اولا جوانه نمیتونن ازدواج کنن، چه کار کنن؟ نمیتونن. بله بله. نمیتونن ازدواج کنن، چه کار کنن؟ بله، وقتی نمیتونن ازدواج کنن، خیلی بخشی از این جوان ها بدون ازدواج با هم زندگی میکنن. نظر شما چیه؟ شنیدین؟ نظر من اینه که جوان ازدواج کنن اینطوری. بله بله. چرا فکر میکنین جوان ها نمیتونن حتی اگه بخوان ازدواج کنن؟ چرا نمیتونن؟ مسئله چیه؟ مشکل چیه؟ مثلا میگم همه چیز جرونه دیگه، جرونی به خاطر اون دیگه. بله بله. خیلی ممنون، مرسی که زنگ زدید. ممنون، مرسی. ممنون ممنون. بله، این دوستمون معتقدند که به هر حال نظرشون اینه که به دلیل گرانی جوان ها نمیتونن ازدواج کنن و به هر حال این یه واقعیت اجتماعی. جوون، هر کس، حالا جوون یا غیر جوون، خب امکانات زندگی میخواد، بالاخره تعهدی هست، اینی که شما میرید ازدواج میکنید، زندگی مشترکتون کرای خونه هست، بالاخره زندگی مشترک دیگه. چون وقتی دختر یا پسر تنها هست، معمولا تو ایران خیلی متداوله که تا موقعی که ازدواج نکردن مجبورن تو خونه پدر مادر بمونن، یعنی بالاخره سخت، جوونا نمیتونن اونجوری که دلشون میخوان زندگی کنن، محدودیت های بیشتری دارن از نظر مکانی، از نظر جا، از نظر مالی، هرچه. بنابراین یه بخش، یکی از مشکلات جامعه امروز خواهم همون ازدواج، عدم این که کسایی که مایلن ازدواج بکنن هم نمیتونن. بنابراین چقدر جامعه شرایط روحیش، شرایط عاطفیش، شرایط روزمره زندگی آدم ها چقدر سختتر و دشوارتره. جامعه که آزاد نیست، دختر پسری که به سن بلوغ جنسی رسیدند، به سن بلوغ قانونی هم رسیدن، مجبورن وایستن تا آیا میشه یا نمیشه بتونن رابطه جنسی داشته باشن یا نباشن، نداشته باشن. راحت و آزاد منظورمه. شما رو خطید، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشین. میخواستم راجع به این بگم که جوونا از زور فشار و بیکاری، بله گوش میدم، شما رو خط، فشار بیکاری که نمیتونن کاری داشته باشن، مستقل باشن، زنای 50-60 ساله میان پسره 25 ساله رو تور میکنن. یکیش پسر خود من همه مشکله داره، پسری که از یه سال 5 ماهش بوده پدرش از دست داده و خودم هم پدر بودم هم مادر، الان 2 سال است که گرفتار یه زنکه 60 ساله شدم که زنکه به هیچ اون ما وقتشته برده پسر منو بدونی که هیچ کسی بدونه عقد کرده و وقتشته برده و الانم که بیکارش کرده، از کار بیکارش کرده، برگردونده به طرف من. میخواستم تو رو به خدا اینو پخش کنین، این جوونامون واقعا سرگردونن،
واقعا بدبختن. برای چی؟ برای که حکومت نیست که به جوانا کار بده، مشکلات بیکاری دارن. خب از یه نظرم جوانن، احتیاج دارن. حالا موقتی آقا این زنی که 60 ساله رفته عقد معذری پسر 25 ساله شده، شما فکرشو بکنین برای من چقدر این کار سخت بوده. خدا شاهد داغون شدم از یه سال پنماگی که این پدرش فوت کرده. من هم مادر بودم براش، هم پدر بودم. الان ضربه روحی خوردم، دچار افسردگی شدم. الان که پسر 25 ساله بیکار شده، اومده نشسته تو خونه من، منم یه حقوق پدرم دارم میگیرم. با اون کرای خونه باید بدم، پول تو جیب اونه باید بدم، مشکلات زندگی بهم حل کنن. خواهش میکنم اینو پخش کنید، بذارین جوانای دیگه آگاه باشن. یه زن 60 ساله بیاد یه پسر 25 ساله رو تور کنه؟ صداتون صداتون کاملا پخش شد، از تلویزیون داره پخش میشه و همه به هر حال بحثی که شما داشتید از این تلویزیون پخش شد. شما فکر میکنید چه شرایطی باید به وجود بیاد تا بچه‌ها، تا جووناتون، تا جوانای اون مملکت بتونن راحت زندگی کنن، خودشون بتونن راحت انتخاب کنن؟ بله. آقای کیوان کام، بله، از اون یه جوون من 25 ساله یه دستمان اگر من از اون حقوق ندم بهش، یه دستمان تو چیپش نداره. من یه دستمان آخه من چطوری یه زن خودم بی‌سرپره هست که مستاجر هستم پول تو چیپی بچم بدم، کرای خونم بدم، پول آب و برق و گاز و سنگینی که میاد تابستون کله روشن میکنیم صد و خورده‌ای پول برقمون میاد. من تو ما باید تو گرما تحمل کنیم. خیلی ممنون شما. ممنون، خیلی ممنون. بله، ایشون هم به عنوان یک مادر خب انتظاراتی داره با موقعیتی که خودشون دارن، با انتظاراتی که خودشون از زندگی دارند. نظر خودشونو گفتند و بحث خودشونو کردن و شما بینندگان شنیدید. اما نظر خب متفاوتی هست در رابطه با این. دوست دارم بیام نظر بدید و بیشتر توجه بکنید. من مثلا من این برنامه سر ازدواج سفید، یعنی ازدواج بدون محضر، بدون نکاح اسلامی، یعنی دو نفر با هم تصمیم میگیرن بدون اینکه به آخوندی مراجعه کنن. نظرتون رو میخوام در این رابطه هم بپرسم. شما رو خطید، بفرمایید. ممنون، شما رو خطید، صحبت کنید. آفرین آفرین، بگو، اینقدر بگو که جونت در بیاد. بله بله، اجالتاً که جوونا تو این مملکت بخش زیادی از اینا آنچنان بلایی روی نه تنها حکومت شما آوردن، آنچنان بلایی دارن روی اون احکام اسلامتون میارن، آنچنان دارن مبانی اسلامتون رو زیر ضرب میگیرن با رفتارشون، با حرکتشون، با زندگی روزمرهشون، که دیگه نایی برای رهبرتون، امامتون، امامزاده هاتون و از امروز بگیرین تا 1400 سال برید عقب. آنچنان مردم با زندگیشون به شما، به حکومت شما تعرض کردن که دست رو هر جا میذارید، انگشت رو هر جا میذاریم میبینیم که حکومت مشکل داره. بله، اسکایپ هم باز بود. بله، این دوستان، این ازدواج سفید که میگیم، این ازدواج سفید تو ایران مطرح هست، اسمش همه جا پخشه و در مقابل جمهوری اسلامی، در مقابل ازدواج سفید اسمشو گذاشته ازدواج سیاه. ازدواج سیاه به این معنا که بحثش، حکومت بحثش اینه که مبانی اسلام، مبانی دین، پایه‌های جمهوری اسلامی زیر ضرب قرار میگیره، اسلام رعایت نمیشه، قوانین خدا و پیغمبر رو نمیدونم امامزاده ها و امامان و اینا رعایت نمیشه و اینو ربط میده به یک زندگی سکولار، به یک زندگی غیر مذهبی تو جامعه ایران، که به طور واقعی دقیقاً درسته که یک زندگی غیر مذهبی و دور ریختن باورهای مذهبی تو روابط خصوصی و
شما رو خطید، بفرمایید. ببخشید. شما کلی زندگی با فوش‌های خودشون میخواستن یه چیز رو بگن. ما دست رو هر موضوع اجتماعی میذاریم، مثل زنگ خطریه که جمهوری اسلامی رو از خواب بیدار میکنه و به پناهگاه در واقع میکشونه پشت تلویزیون کانال جدید که بتونن دفاع کنن از اسلام، دفاع کنن نه از اسلام. ببینید، مسئله جمهوری اسلامی فقط والا اسلام نیست، به قول معروف مسئلهش اینه که این بساط دزدی و غارت و چپاول برا باشه، برای در این حال که آدم های مثل خامنه ای و مثل رفسنجانی و مثل همه این اوباش اسلامی عقب موندن از نظر فکری، مرتجع و ضد زنن، همه ای اونا باید در خدمت این باشه که اسلام، حکومت اسلامیشون، حکومتشون پابرجا باشه. شما رو خطید، بفرمایید. شب بخیر آقای جاوید، حال شما خوبه؟ سلام، شما رو خطید، بفرمایید. آقای جاوید، این ازدواج سفید واقعا ازدواج خوبی هست، اما شما نگاه کنید در 8 سال جنگ خیلی از مردان ایرانی به حساب جلد یا کشته شدن یا از بین رفتن یا شیمی رفتن بعد رفتن، اینا زناشون موندن، بعد این عزیز به حساب آخونده اینا رو متعه کردن و از زن... صداتون خرابه. خیلی از این بچه و پاسدار امروز صدات، ببخشید دوست عزیز، زنگ بزنید مجدداً، برای اینکه صداتون مدام قطع و وصل میشه. از رو تلویزیون اگه نگاه کنید خواهید شنید صداتون رو، اول رو تلویزیون گوش بکنید، صداتون قطع و وصل میشه، درست بکنید و دوباره بیاید. زندگی مشترک این اسمیه که تو اروپا و تو غرب و تو هر جایی که آدم ها توسط قانون مجبور نمیشن، پاسبون و پلیس و ژاندارم و سپاه پاسداران این نیست که بگه که، یا قدرتش نداره در واقع. تو بعضی از کشورها مثل ترکیه، تو ترکیه دولتش دست اسلامی هاست الان، همین الان، ولی از اونجایی که سکولاریزم و زندگی به جامعه مدنی اونقدر دولت و عقب رونده که دختر و پسری با هم دیگه زندگی میکنن، زیر یک سقف زندگی میکنن، رابطه عاطفی و رابطه جنسیشون رو دارن، با همدیگه خرج میکنن، با همدیگه غذا میخورن، با همدیگه مثل همه به هر حال زندگی که کسی که مثل ازدواج کرده و هرچی. بنابراین ولی دولت اسلامی، به اصطلاح اسلامی های در ترکیه، این قدرت رو ندارن که جلوش بگیرن. همچنین این تعرض رو ببینید، زیر سایه حکومت اسلامی دختر به پسر، زن و مرد تصمیم میگیرن با همدیگه زیر یک سقف زندگی کنن، زندگی مشترک داشته باشن، آیندهشون حتی اینجوری داشته باشن. توی غرب بچه دار میشن، بچه هاشون عادی مدرسه، نمیدونم، کاملا یک زندگی عادی از نظر جامعه، از نظر دولت، هرچند که همه دولت ها هنوز تبلیغ میکنن ازدواج بکنید، ازدواج خوبه، ازدواج لازمه و نمیدونم ارث براش مطرح میشه و هر چیز دیگه. اما تو ایران وقتی مسئله زندگی مشترک که بگم تو ایران معروفه به ازدواج سفید، یعنی بدون امضا، بدون تعهد، در واقع نشون میده که زن تو جامعه یک درجه‌ای به موقعیت بالاتری رسیده تو جامعه، نه از نظر دولت. این قدرتش داره که بتونه آزاد باشه، هر دفعه دلش میخواد توی یک رابطه باشه، هر دفعه نمیخواد اگه توی یک رابطه زور، اجبار، ولی یک محدودیتی داره که این نمیتونه به طور گسترده بشه. یکیش اینه که مسئله مالی و مسئله اقتصادیه. کسی که از نظر اقتصادی امکانش داره، کنترلش داره، در هر شرایط میتونه حتی بر فرد مقابل کنترل داشته باشه. شما رو خطید، بفرمایید. عزیزم شب بخیر. آقای جاوید الان صدا خوبه؟ الان خوبه عزیزم، صحبت کن. خیلی من آقای جاوید، این ازدواج سفید واقعا ازدواج سالمیه، مثلا برای عزیزان دانشجو، چون الان در به حساب زمانی زندگی میکنه که
مثلا وضعیت شغلی خیلی بده و گرانی هم حاکم فرماس بر جامعه. پس بهتر اینه که چی؟ ببخشید، بهتره که ازدواج سفید به صورت بگیره و جوانان ما از طریق ازدواج سفید زندگیشون رو شروع کنن. اما اگه شما دقت کرده باشید در زمان جنگ خیلی از زنان بیوه شدن و این آخونده خیلی عذر میخوام اینا رو متعه کردن و الان بچه بسیجی و پاسدارا از همین متعه ها به دنیا اومدن. اگر میبینین بعضی وقتا زنگ میزنن این ربطی نداره، به خاطر که خانواده هاشون از خانواده متعه به دنیا اومدن. این درک پایینیه. با یه زن بیوه که در جنگ شوهرش از دست داده، این درک عقب مونده ای عزیز من. اجازه بدین. بله بله، توضیح شنیدم. این دوستمون از ازدواج زندگی مشترک دفاع کردند، اما وقتی میخوان به بسیجی ها تعرض کنند از موضع ضعیف و از موضع غلطی وارد میشن. یعنی چی؟ چون آخونده و یا فلان اینا با زنان، اولا زنان بیوه، تا الان شنیدیم به یه مرد بگن زنش از دست داده بگن مرد بیوه؟ نه، برای اینکه بیوه یعنی کسی که تحت کنترل و سرپرستی و نمیدونم مثل بچه یه کسیه، یعنی کنترلی از خودش نداره، ارادهی نداره، امکاناتی نداره. اجازه بدید من اینو توضیح بدم. و بعد میخوان وقتی فوش بده به بسیجی میگه چون از طریق ازدواج به دنیا نیومده و مثل حرومزاده است و به این دلیل. بخش زیادی از روابط اجتماعی فرزندان که در غرب به دنیا میان خارج از ازدواجن، نه پیش کشیش رفتن، نه پیش آخوند رفتن، نه پیش خاخام یهودی رفتن، با هم تصمیم گرفتن بچه دار شدن و بچهشون بزرگ میشه. و اینو به نظر من یک قدم باید جلو بیایم، با فرهنگ جدید سکولار و متمدنانه بیشتر آشنا بشیم. شما رو خطید، بفرمایزم. خوشم ممکن یار بحث موضوع پیچیده و در ضمن جالب و رهایی بخشیه، خصوصا برای کسایی که تصمیم میگیرن آزاد زندگی کنن، برابر زندگی کنن. و بحثی که جمهوری اسلامی سر این مسئله داره ترسش، ببینید واسه همینه، این یه آدمی دارن به نام دکتر امان الله قرایی، مقدم جامعه شناس و استاد دانشگاه، میگه که ازدواج اسمشو گذاشته ازدواج سیاه نسبت به کی. شما رو خطید، بفرما. سلام از بدن شده شما به خیلی. من رضا هستم. سلام رضا جان، بفرما. ازدواج منشه جامعه سرمایه‌داری و تشکیل خانواده منشه جامعه سرمایه‌داری. زن کالا نیست که عرضش کنی، ماشین نیست. ماشین من میخوام، سند به اسم من در میاد، حتی این سند مال جامعه سرمایه‌داریه. کسی که میگه بچه الان تو اروپا مردم اینقدر پیشرفت کردن از لحاظ فکری، مثلا میبینی اصلا ازدواجی در بین نیست. دو نفر، یه زن یه شوهر، یه زن یه مرد، مثلا میخوام گفتم شوهر، یه زن یه مرد با هم دیگه زندگی میکنن، یه بچه به دنیا میاد، اصلا عادیه برشون. مردم تا به که این فکر عقب مونده 1500 سال مال داعشی داری بیان میکنی، مثلا یه بچه به دنیا میاد چه اشکالی داره با مثلا ازدواج شده یا ازدواج نداره پدر مادرش؟ انسان به دنیا اومده حق داره زندگی کنه، مالکیت خصوصی از این میاد دیگه. مرد مالکیت چیده، مالک خانواده است، زنم ابزار مثل مرده. اینو من محکوم میکنم. ممنون رضا جان، مرسی. بله نظر رضا رو شنیدید دوستان عزیز، بحث به نظر من خوبیه، نظرهای متفاوتی هم هست. ما سعی میکنیم به یک نتیجه واحدتر و برابری طلبانه تر و امروزی تر از این بحث برسیم. شما رو خطید، بفرمایید. الان میخواست زبیه این ازدواج سفید. بله ازدواج سفید چه ازدواج هایی میگه؟ بله ازدواج سفید میگن کسایی که بدون عقد، بدون به اصطلاح قوانین اسلامی زندگی مشترک شروع میکنن، زیر یک سقف زندگی میکنن بدون اینکه مراجعه کنن به آخوند یا در دفتری ثبت کنن،
به هر حال میگن آزادن دو تا زن و مرد یا هر کسی دو تا بند. این ازدواج خیلی بهتر از ازدواجهای اصلیش بکنم. نمیدونم نظر شما چیه، شما خودتون چی فکر میکنین؟ بله قطع کردن و بس بر سر اینه که کنترلی که حاکمیت و حکومت اسلامی داره. ببینید حکومت اسلامی یه اصل داره دیگه، همین کسایی که شما میبینید. زن یعنی از نظر فرهنگ اسلامی جاش تو آشپزخونه است، بچه داریه، بچه چقدر میزاد، چجوری به شوهر سرویس میده، کار خونه رو انجام میده، ظرف میشوره، لباس میشوره، اگه شوهر اجازه بده میتونه بره سر کار، اگه اجازه نده باید تو خونه بشینه، اگر شوهر اجازه نده نمیتونه سفر بره. شوهر حاکم مطلق قوانین اسلامی در خونه است، در این حال که بسیاری از جامعه این عقب موندگی رو قبول ندارن، اما زندگی مشترک یک قدم جلوتر در رابطه با تعرضی که به این قوانین داره میشه. یعنی مرد و زن آزادن که خودشون تصمیم بگیرن چطور زندگی کنن تو یک رابطه مشترک. شما رو خطید، بفرمایید. سلام آقای جاوید. سلام، شما رو خطید. آقای جاوید، این مسائل باید به وسیله روانشناسان مختلف، زکولار غیر زکولار، به بحث گذاشته شود. یعنی کسانی که اجتماع شناس باشن، تحصیل کرده باشن. شما اون دوستمون این که از آلمان زنگ باشن. شما اون دوستمون که از آلمان زنگ میزنید، درسته؟ بله، ایشون اون دوست آلمانیمونه که همیشه میان رو خط تلویزیون اول حرف میزنن و بعد فوش میدن به هر که به زمین و زمان فوش میدن، و به این دلیل ما تصمیم گرفتیم کانال جدید ایشونو نیاریم رو خط بیان. ایشون به دلیل بددهنیشون در واقع نمیذاریم رو خط بیان صحبت کنن. شما رو خطید، بفرمایید. الو، سلام. سلام، شما رو خطید. آقای جاویدی، ازدواج سفید تو ایران هم هست؟ بله، اصلا بحث بر سر اینه که جمهوری اسلامی یک هشداری داره میده به جوونا و به مردم که داره ازدواج، یعنی زندگی مشترک. آقای جاویدی، ما بخواییم ازدواج کنیم تو ایران، ازدواج سفید، باید به کجا مراجعه کنیم؟ به جایی مراجعه نکنین. ببینید با کسی اگه دوستش دارین، اگه کسی دوستتون داره، اگه آره. چرا دوست دارم؟ بله، اگه کسی دوستتون داره، اگه کسی حاضره با شما برابر و آزاد زندگی کنه، میتونید با هم دیگه ازدواج کنید. میگم ازدواج، میتونید با هم دیگه زیر یه سقف زندگی کنید. مصطلح ازدواجی در کار نیست، اسمش فقط، یعنی یه اسمیه که تو جمهوری اسلامی داب شده یا به اصطلاح گذاشتن روز سر زبان‌ها انداختن که بگن اینم یه نوع ازدواجه. در واقع زندگی غیر ازدواج آزاد و برابر و بدون قید و شرطه و بدون کاغذه و بدون رفتن به نمیدونم معذره، بدون دیدن آخوند و بدون خوندن خطبه است. همون جوری که شما دوست دختر دارید یا دوست پسر دارید، چجوری با هم دیگه رابطه دارید. تنها مانع این که تو ایران وجود داره اینه که آخوند یا پاسدار و بسیجی و اینا میان جلوتونو میگیرن، میگن سند ازدواجتون کو، یا آیاش رابطه شما با هم چیه. یکی میگه من خواهرم یا برادرم. خب بعضن به خواهر برادرم میگه میتونی سند نشون بدید که ما بفهمیم شما خواهر برادرید یا فامیل نزدیکید یا هرچی. ولی آنچنان جامعه جلوه، آنچنان جمهوری اسلامی در مزیقه هست برای کنترل وسیع جامعه که بخشی از جامعه، بخشی، حالا نمیگم میلیون ها نفر دارن اینجوری زندگی میکنن، ولی بخش قابل ملاحظه ای از جوونا خصوصا در شهرهای بزرگ و نه تنها حتی تا شهرهای خیلی بزرگ دارن مشترک زندگی میکنن. دخترهایی میشناسیم که خودشون مستقل خونه دارن، نه ازدواج کردن، نه حتی اینجوری نیست که مثلا چون دانشجو هستن تو خانه دانشجویی زندگی میکنن، یا چون دانشجو هستن دارن به اصطلاح خونه اجاره کردن در دوران تحصیلیشون، نمیخوان با پدر مادرشون زندگی کنن و بخش زیادی از پدر مادرام امکاناتش گذاشتن که بچه‌هاشون جدا زندگی کنن، رابطه خودشونو داشته باشن، دوستی های خودشونو داشته باشن، مجبور نباشن که حتما باید برید ازدواج کنید
یا آخوندی بیاد عقدتون کنه، آیا امکانات ازدواج دارید آیا ندارید. هر کدوم از این دو طرف اگه بتونن یه جایی برای با خودشون داشته باشن ازدواج میکنن، یا به هر حال من میگم زندگی مشترک شروع میکنن و زندگی میکنن. دوست دارم نظر خودتونو به عنوان کسایی که تو اون جامعه زندگی میکنید بدونم. این یک رسم بسیار معمول و عادی در کشورهای اروپاییه، در کشورهایی که قوانین مذهبی نیست، قوانین مرد سالار نیست. چند نفر میشناسید که دختر یا پسرتون طلاق گرفتن طبق قوانین اسلامی، الان موندن که زندگی جدید چجوری شروع کنن؟ شما رو خطید بفرمید، رو خطید بفرمید. ممنون عزیزم، شما رو خطید بفرمید. گوش میدم، صدای تلویزیونتون بلنده واسه همون نمیشنوید. شما تلویزیونتون رو ببند کم کنید. آره با من حرف بزن. بله متشکرم. جناب کیوان، واقعا مردم بین دین فرق شدن. اینو باید بقبولن که آخوند پدر سوخته هستن، کارش یک بیاد به خودش اجازه بده، این دوتا باید محرم هم باشن. اصلا واقعا مبارزه توی ایران امروزه مبارزه جنسیه. آفه. باید مردم به این واقعیت راحت برسن. الو گوش میدم. الو. من به حرفای شما گوش میدم، بفرمایید. من به حرف شما گوش میدم. بله متاسفانه این دوستمون با بحث خوبی رو شروع کردند، اما این تلویزیون و صداشو نمیبندند یا کم نمیکنند، فکر میکنند صداشون پخش نمیشه. دوباره زنگ بزنید عزیزم. شما رو خطید بفرمایید عزیزم. شما رو خطید. درود بر شما آقای جاوید. ازدواج سفید نباید باشه، ولی سیغه از منظر اینا اشکالی نداره. سیغه یعنی چی؟ فرشه شعری که اینا رواجش دارن. شاید یکی نخواد ازدواج رسمی بکنه، حالا به هر دلیل میخوان انسانی با هم زندگی کنن، شاید به هر دلیل خواستن بعد مدتی از هم جدا شن. چرا دو نفر نباید بتوان با هم راحت زندگی کنن؟ به خاطر این جمهوری اسلامی کسی که خودشون تو خلوتشون علنی کسافتکاری نیست که نمی کنن، چهار تا عبدی و چهل تا سیغه و الهه اینا میخوام ما رو ببرم به دوران دایناسورا، ولی کسی زیر بار حرفای چرت و مفت اینا نمیره. مرگ بر جمهوری اسلامی. ممنون، شب بخیر. ممنون و شب شما بخیر. یک لحظه توجه بکنید، نگاه کنید که همین محدودیت فرهنگی و همین محدودیتی که حکومت اسلامی و مذهب روی ماجرای ازدواج و روی مسئله سکس و روی رابطه آزاد جنسی و اینا میذاره، ببینید چه فشار عظیمی از نظر فکری، روحی و روانی به جامعه وارد میشه. بخش زیادی از جوونا به خاطر همین محدودیت‌های حکومتی و اخلاقی دچار بحران‌های روحی شدیدن. شما رو خطید بفرمایید. الو سلام، شما رو خطید. سلام آقای جاوید. سلام، شما رو خطید، صداتون پخش میشه، بفرمایید. آقای جاوید می‌خواستم بگم من ازدواج کردم. خب بله گوش میدم. الو گوش میدم. به تلویزیون گوش نکنید، خواهش میکنم. وقتی با من حرف میزنید مثل این که تلفن زدید با یکی از بستگانتون تلفنی حرف میزنید. بله قطع کردند. خواهش میکنم وقتی صدای منو میشنوید این صدا پخش میشه، ولی با یک دقیقه دو دقیقه تاخیر. من دیگه اینو توضیح نمیدم، به هر حال دیگه فکر کنم به اندازه کافی توضیح دادیم. و پایه ها و ریشه های همین ازدواج به اصطلاح سفید که تو ایران فقط مصطلحه، توی غرب، تو تمام دنیا زندگی مشترک اسمش. شما رو خطید بفرمایید. شما رو خطید. الو بفرمایید. گوش میدم، بفرمایید. آره سلام باشی نگمی خوارم از باها کرده ادامو شوارش دوست گیری میکنه دیگه خواستم که توضیح بدیم. چطور؟ نفهمیدم، دوباره توضیح بدین، دوباره آرومتر توضیح بدید که من بفهمم چی میگین. میگم خوارم ها. بله شوارش زورگیری میکنه. زورگیری میکنه شوهره. بله بله شما میتونم میزنه همسرش رو در واقع میزنه. بله این عجب زندگی مشترک و آره این خواهرم دوستاش که بره اینا زورکی برده اونجا زندانی کرده، حالا نمیدونم چیکار کنم. خواستم یه توضیح بدم. بله تو شما خودتون چند سالتونه میتونم بپرسم؟ منم 22 سالم. شما 22 سالتونه. شما فکر میکنید
فکر میکنید این بهتره؟ چجوریه که دختر و پسر بتونن بدون نقش آخوند و نمیدونم ازدواج و نکاح و اینا اگه هم دیگر دوست دارن بتونن با هم زیر یه سقف زندگی کنن؟ نظرتون چیه؟ دیگه آخوند قبول ندارم جان؟ دیگه آخوند قبول ندارم. آخوند قبول ندارید، مرسی. بله، ببینید یه نمونه بسیار دردناک رو همین دوستمون اینجا مطرح کردن. شوهر خواهرشون، خواهرشون رو کتک میزنن، میگن خواهرم دوست نداره توی اون زندگی باشه، مجبور تو اون زندگی باشه، کتک میخوره توی یک رابطه بین، در واقع میگن ازدواج خیلی خوبه دیگه، شما ازدواج کردید، دوست دارید، میخواید زندگی کنید، ولی نمیتونه از اون رابطه بیرون بره. چرا؟ چرا نمیتونه؟ شما رو خطید، بفرم. بفرما. گوش میدم، بفرما. سلام آقای کیوان. سلام عزیزم، شما رو خطید، صحبت کنید، من میشنوم. اونهایی که خوش زیر همسران خورش رو تو خونه میزنن، اکثرشون از روی ناگاهی و تقصیر فرهنگ اسلامی و فرهنگ اسلامی سرمایه‌داری اسلامی است که فرهنگی ها انداخته، زن رو برده کرده. یک مسئله. دوم اینه که عشق و دوستی باید آزاد باشه. عشق و دوستی ابتدایی ترین حق هر انسانیه که باید آزاد باشید، بتونه عشق کنه، بتونه دوستی کنه، میتونی و هیچ گونه محدودیتی نواشته باشه. مسئله سوم اینه که صیغه یعنی بردگی جنسی، عشقی که توش پول باشه، عشقی که زنان بردگی جنسی قرار بده، پول بده، اون عشقی ستم به زنان، یعنی تعرض به شخصیت والا انسانی، یعنی نگاه کن زندگی انسان رو به لجن کشیدن. و این سیستم اسلامی، در خصوص سیستم اسلامی سرمایه‌داری است که انسانها را، زنها را کالا کرده. و مثلا مهری اصلا باید وزنش مهری چی؟ مهری لزوم نداره که این خرید فروش جنسی، این انسانها را فروختن، این از بدگی هم کسیف تره. اینه اینا باید ورداشته بشین. اینا تابع تسلط جمهوری است، در خصوص جمهوری های مذهبی که انسان را بندی کرده، چیز زن را چیمه داره، زن را انسان درجه دو انسان میرسن، قد افتاده اونا. این انگل باید از جماعه برداشته بشه و عشق دوستی باید در کل آزاد باشه بدون هر گونه محدودیت. بله، ممنون، خیلی ممنون. بذارید یک گوشه ای از یه بحث به اصطلاح که از همین طرفداران به اصطلاح دانشگاهی جمهوری اسلامی رو براتون بخونم. میگه تجردگرایی دختران، کمرنگ شدن اعتقادات و باورهای دینی و مذهبی مردم، الگوبرداری از ماهواره ها و رسانه های بیگانه، به ویژه سریال ها، و میگه از جمله عوامل رشد ازدواج سفید هستند که زندگی مشترک باشه. بعد میگه در ادامه میگه همین استاد دانشگاه غرایی اسمشه، میگه که بی‌اعتنایی به نظام خانواده، عدم مسئولیت پذیری دختران و پسران برای زندگی اجتماعی و جامعه پذیر کردن آنها، نبود امکانات برای ازدواج از جمله مسکن و بیکاری میتواند در شکلی چنین روابطی تاثیرگذار باشد. همه اینا به نظر من نکته درستی داره میگه. اعتقادات مذهبی به شدت داره ضربه میبینه، ولی این هیچ ربطی، از این نظر هیچ ربطی نداره که آدم ها هم دیگر رو دوست ندارن، نمیتونن زندگی دراز مدتی داشته باشن، نمیتونن بچه داشته باشن، نمیتونن برای آینده خودشون برنامه بریزن. تماما از اونجایی که شما رو خطید، بفرمایید، من بعد توضیح میدم. بفرمایید. مقاش هم مشکلات ازدواج سفید رو در ایران بگم اگه لطف کنید. عزیز من، شما یک بار دو بار میتونید رو خط بیاید و بعدش هم مقاش مشکلات رو بگم اگه اجازه بدید. بله، کوتاه، شما دو دقیقه فرصت دارید که صحبت کنید. مشکلات اینه که یکی که مسکن نیست، یکی از نظر مالی در مضیقه هستن جوونا.
کسانی هم زمینه اجتماعیش فراهم نیست متاسفانه. بعضیا با چشم تحقیر به دیگر نگاه میکنن، میگن چرا شما ازدواج سفید کردید، وقتی هم مسکن و مالی تهیه میشه از نظر مسکن، مثلا طرف چیز میشه تامین میشه، و از نظر مالی مشکل قوانینه. یعنی وقتی فرزندی از این دو به صورت جوان به دنیا میاد، برای ثبت احوال مشکل داره، یعنی برای شناسنامش باید زمین و زمان رو زیر پا بذاره تا مثلا برای این بچه شناسنامه صادر بشه. فقط همین مشکلات رو بذار من یه سوال بذار، اگه اینا برطرف بشه بهترین ازدواج همین ازدواج سفیده. بذار من یه نه یه لحظه شما تو حرف صحبت قبلیتون گفتید به نظر من توهین آمیز بود به کسایی که از طریق به زنان بیوهی که مثلا آخوندها با اونا ازدواج کردن، بچه هاشون بسیجی شدن و اونا میان توی تلویزیون ها فوش میدن به اپوزیسیون و اینا. آیا فکر نمی کنید این درک غلطی و ناخوشایندی نسبت به کسایی هست که از طریق ازدواج رسمی اسلامی مذهبی نمیدونم یهودی یا مسیحی به دنیا نیومدن؟ نه من منظورم این ازدواجی که سرگرفته نیست، ازدواج تحمیلی بوده. من از جهت اینکه به آخوند تحمیل کرده این ازدواج رو بر این زنان، من از این جهت اون رو مذموم میدونم. نه ولی من میگم چه ربطی به ازدواج صورت گرفته، شاید کار درستی بوده، شاید کار غلطی. نه اما از اینکه تحمیل شده به زن، یعنی بساب حق زن در دیدگاه مرد اینجا ضایع شده، شاید زن موافق نبوده با این ازدواج. ولی چه ربطی داره که بچهش شرعی بوده و این رو تحمیل کرده به زن؟ من از دید زن دفاع کردم، از حق و حقوق زن. بله ممنون، مرسی، خیلی ممنون. بله به هر حال بس که اینجوریه، هیچ فردی مسئول، هیچ پدر مادری مسئول بچه مسئول این نیست که بچهش در آینده چی میشه. آیا پدر مادر امکان داره پدر مادر بسیار متین و خوب و انسانی باشه، بچهشون تو شرایط زندگی متفاوتی به هر چی در بیاد، کی میتونه بگه مثلا قذافی پدر مادرشون مثل خودش جنایتکار بوده؟ یا برعکس بسیاری از کسایی که یک فردی پدر مادرشون آدمای ناشایستی بودند و هر چی، آدم دیکتاتور، آدم کش، آدم ضد اجتماعی بودند و فوراً وقتی میخوان ایشونو قضاوت کنن این فردو، میگن این بچه فلانیه دیگه، به قول خیلی هم از این فرهنگ منحط اسلامی تخم ترکه فلان کسه دیگه. من میخوام بگم جامعه باید از اینا جلو بیاد، هر انسان بالغ مسئول رفتار و کردار خودشه، مسئول در واقع آدم ها از جامعه تأثیر میگیرن، محیط سالم، محیط انسانی، محیط برابر و محیط سکولار تأثیر مستقیمی داره روی اخلاقیات و رفتار اشخاص. و اینو خواستم بالاخره توی بحث هایی که میکنیم توجه بکنیم، جلوتر ببینیم، همیشه جلوتر بیایم حتی از نظر فرهنگی. اما موضوع به نظر من برای جمهوری اسلامی حیاتیه، به نظر من و به نظر بسیاری از کسایی که این ماجرا رو باش با ازش باخبرن، میدونن و متوجه هستند که چرا جمهوری اسلامی به شدت وحشت داره. ببینید تو فرانسه به طور مثال دولت وحشت از این نداره که دختر و پسر با هم دیگه چجوری زندگی میکنن، یا حتی زیر یک سقف زندگی میکنن یا نمیکنن، یا به هر دلیلی با دو بار برخورد یا با صد بار برخورد یا با یه عمر رابطه مشترک داشتن بچه دار میشن یا نمیشن. بچه ای که از اینجور روابط به دنیا میاد بچه عادی اون جامعه است، نه تو مدرسه انگی بهش میخوره، نه توی خونه و نه تو فامیل و نه تو اجتماع، هیچ جا. یک بچه ای مثل همه بچه های دیگه در جامعه داره زندگی میکنه. شما رو خطید، بفرمایید. الو سلام، بفرمایید. سلام آقای کیوان جاوید. من کیوان جاویدم، شما رو خطید، بفرمایید. آقای جاوید بعد شما در روی ازدواج سفیده؟ بله ازدواج مشترک، آره تو ایران معروف به ازدواج سفید، بفرمایید. میخواستم بگم که تو ایران ما هر کی کسی اینجوری ببینه خرابه.
همین نظرتون گفتین؟ بله میگن دکتر خراب نمیگن فلانی ازدواج کرده چون که ازدواج دست این چی فکر میکنین؟ بله شما خودتون چی فکر میکنین؟ نظر خود شما چیه؟ به نظر من که هر دختر پسر یختی عاشق میشه نباید رعایت کنن یک شیخ مگه چیش مثلا از ما بیشتر و فقط یه درسی بیشتری خونده مگه ما نمیتونستی این کاره بشی؟ بله درس که نخونده قرآن و نهج البلاغه و اون چیزای مال ادبوغ رو حفظ کرده درسته؟ درس یعنی کسی میره دانشگاه ریاضی میخونه میره فیزیک میخونه میره شیمی میخونه میره جامعه شناسی میخونه آخوند که درس نخونده آخوند میره چرندیات توزیع المسائل میخونه و نمیدونم اینکه امام زمان در کدوم وقت غیبت کرده و کدوم وقت ظاهر میشه و با سپاهش کجا هستند و از کدوم 1400 سال پیش چرندیاتی که آخوند به ما میگه نه درس نه علم نه هیچی نیست تو همه زمینه هم داره مثل همین تدریس توزیع المسائلش داره چرند و حرفای عقب مونده میزنه شما رو خطید بفرمید درود شما با شب بخیر آقای جاوید سلام خیلی ممنون شما رو خطید صحبت کنید بفرمایید امیدوارم حال شما و تمام بینندگان عزیز خوب باشه آقای جاوید ما هم با این نظر شما ما همه موافقیم همه جوانای ایران موافقن و اصلا دوست ندارن که در مسجد آخوندی یا در کلیسا کشیشی یا و از اینجور چیزهای مذهبی باشه و در امر ازدواجشون دخالت کنن بله ولی کن در کشور ما اگر که آخوند نباشه و توی دفتر ثبت نشه و اینطور چیزا خب فردا بچه‌ای که به دنیا میاد نه شناسنامه داره مشکل پیدا میکنه مدرسه نمیتونه بره و هیچ مدرکی نخواهد داشت و این مشکلات رو اینها ایجاد کردن آیا شما یک راهکاری دارین برای اینکه مردم بتونن جوانها بتونن که اگر داره فرزندشون مدرسه بره مثل اروپا و از تمام به اصطلاح امکانات رفاهی که به حقشون بهره مند بشن آیا راهکار شما دارید که عرضه کنید به جوانا به ما ملت ایران به ما مردمی که واقعا دوست نداریم یک آخون ببخشید عذر میخوام یک سرخر همیشه توی برنامه‌های زندگیمون باشه من توضیح میدم ممنون ممنون مرسی اتاق فرمان یک دقیقه به من فرصت بدید من در این مورد صحبت کنم ببینید اینطور نبود که تو خود اروپا برای زندگی مشترک اینجوری نبود که همیشه از ازل عادی بود تو همین اروپا ازدواج در پیش از به اصطلاح سال 1960 مثلا 50 و چند سال 50 60 سال پیش اگه یک زن از طریق زندگی مشترک هرچند جرم نبود بچه چیز نبود ولی غیر قانونی بود میتونست شناسنامه داشته باشه ولی مورد از نظر فرهنگی مورد توجه بود جامعه اون طرف اون بچه راحت نبود زندگی عادی مثل امروز نداشت بنابراین پیشروی کرد از حق خودش جامعه برای اینکه اینو این نوع زندگی و این نوع بچه دار شدن رو به دولت‌ها تحمیل کردن از نظر فرهنگی دولت‌های مرتجع و حتی واپسگرا رو عقب روندن و براش جنگیدن که بچه‌ای که حاصل زندگی مشترکه بدون ازدواج کاملا قانونیه کاملا رسمیه اسم داره رسم داره زندگی میکنه مدرسه میره حساب بانکی داره نمیدونم هرچی ولی تو ایران معلومه که حکومت اسلامی به شدت و با تمام قوا سعی میکنه از مبانی اسلام و جمهوری اسلامی دفاع بکنه و این نوع بچه‌هایی که از این راه به دنیا میاند و اولا شدیداً تبلیغ بکنه و اسم روی اون بچه ها بذاره و اون خانواده و اون بچه رو مورد تعرض روحی و فرهنگی و اجتماعی قرار بده ولی جامعه باید تعرض بکنه بیشتر به حکومت اسلامی بگه که این بچه انسان به دنیا آمده هر جوری که به دنیا آمده انسان و حقوق اجتماعی داره و تماماً همونطوری که همین زندگی مشترک امروز به جمهوری اسلامی تحمیل کردیم و نمیتونه به دلیل
زندگی مشترک آدم ها یا همون ازدواج سفید نمیتونه کسی رو بگیره و به زندان بندازه و شلاق بزنه و سنگسار بکنه، این نشون میده جمهوری اسلامی عقبه، افتاده از ما، ما پیشروی کردیم. اون دوم، بخش دوم میشم که این دوست عزیزمون گفت، باید به جمهوری اسلامی تحمیل کنیم، باید به جمهوری اسلامی ثابت کنیم و هر چقدر که این پیشروی ها رو داشته باشیم، جمهوری اسلامی در واقع داره یک قدم بیشتر به سرنگونی نزدیک میشه و جامعه‌ای که ما میسازیم، ازدواج یا نمیدونم اینا، مبنای هیچ حقوق ویژه‌ای تو جامعه نیست. زن و مرد میتونن، هر حتی زن و مرد هم نه، کسی که دوست داره با هم زندگی بکنه میتونن با هم دیگه زندگی بکنن، یا ثبت بکنن یا ثبت نکنن. شما رو خطید، بفرمایید. بله، شما رو خطید، صحبت کن عزیزم، شما صدات الان پخش میشه. ببین الان، ببین اگر ازدواج دو تا آدم عاقل باقل جفت بشن زندگی بکنن، از روزه خوندن آخوند بهتره بود. آفرین. به نظر من این بهتره. آخوند بلد چه کلمه روزه نخونیم، اگر ازدواج نمیشه زندگی نمیشه کرد. میشه بابا، همینجوری زندگی سکوت بهتره. از آخوند، حالا دو کلمه آخوند دروغ گفتن زندگی میشه برای آدم. همینجوری آزادانه زندگی کردن راحت تری، بدون سرمایه تر هم هست. یعنی انسان افکارش درست باشه، نه اینکه مثل حیات وحش، نه مثل انسان. دو تا انسان عاقل بیتونن برن همینجوری زندگی کنن بدون آخون. وقت خیر. خیلی ممنون. ولی اینطوری نیست که فقط، گفتم جمهوری اسلامی فقط مسئلهش این نیست که اسلام و پیغمبرش و محمدش و علیش زیر زر میره، پول تو این خوابیده. هر ازدواجی و یک آخوند که میره، یعنی باید به اون آخونده پولی واریز بشه، بهش پولی داده بشه، به محل درآمد این قشر انگل و این قشر مفتخور تو جامعه، حتی از طریق همون رابطه‌ای که به میخواد اون رسمی بکنه و اسلامی بکنه اون ازدواج با قول خودش. شما رو خطید، بفرمایید. درود دوباره آقای جاوید، من میتونم یه گرفت کوچولو از شما داشته باشم؟ بفرمایزم، بفرمایزم. بینندگانتون گوش میدم. این آقای جنوبی که میان صحبت میکنم، تو برنامه های گذشته اومدن با عنوان دفاع از حقوق زنان و احباس اشارهشون به سوی من بود، لابلای حرفاشون تیک و مطلقی نبود که به من انداختن. این درست نیست که ایشون بیان صحبت کنن لابلای حرفاشون که مطلق کنیم. نه ایرا، نه ایرا، بذار به هر حال بینندگان میشنوند و الان نمیخوایم دو طرفه بکنیم که اون دوستمونم بیان بگن نه اینطوری نبود، من اونجوری نبود، اینجوری. بذار بری رو اصل موضوع. شما چقدر تجربه دارید و چقدر مشاهده کردید از این نوع زندگی مشترک در ایران؟ اینو دوست دارم بیایم نگاه بکنیم. خودتون اگه به عنوان یک زن جوون، یا هر کی، جوون یا غیر جوون، مسئله نیست، نه سن مطرحه، دو تا انسان بالغ که میخوان با هم دیگه زندگی کنند و میخوان بدون دخالت مذهب، آخوند، پلیس، بسیج، اینا زندگی کنند، شما نظرتون چیه؟ یکی اومد گفت که کسی که اینطوری زندگی میکنه، بخشن بهشون میگن دخترا خرابن. یعنی نگاه میکنیم بازم تعرض به زنه، نه به نه دوتا انسان اینجا مطرح نیست از نظر یک فرهنگ مرد سالار محدود که دنیا رو ندیده، که تجربه و یا منافعی داره. بسیاری از کسایی که هستن زن و شوهر رسمی و قانونی و اسلامی اونا ازدواج کردن، ولی کمترین علاقه به هم ندارن و زن اگه امکانش داشته باشه یک روز با تو اون رابطه نمیمونه. یعنی چه امکانش داشته باشه؟ یکیش محدودیت اقتصادی شدید که بخش وسیعی از زنها بیکارند، امکانات مالی ندارند، و یکیش تأمین اجتماعی. ببینید تو غرب، تو کشورهایی که مردم و جامعه برای حقوق بهتر و بیشتر، برای فرهنگ بالاتر جنگیدند، اگه یک زن در خونه مورد تعرض فیزیکی و یا روحی قرار بگیره، میتونه بره به خانه های امن مراجعه بکنه و به زندگیش تا
تغییر پیدا بکنه، فوراً از اون رابطه زور، اجبار و کتککاری و اینا بیرون بیاد. شما رو خطید، بفرمایید. گوش میدم، بفرمایید. سلام، بفرمایید. من هستم، کیوان هستم، بفرمایید صحبت کنید. آقا ما چطوری بگیم از این دروغ گفتن و این حرفای قدیمی دیگه خسته شدیم، چی بگیم آن ما چی درد دل خودمانو بگیم؟ درد دلتون رو بگین. یه جوون چجوری شما زندگی میکنید؟ ازدواج کردید؟ نکردید؟ امکان زندگیتون چیه؟ مستقل زندگی میکنید؟ پیش پدر مادرتون هستید؟ چیه؟ زندگیتون چیه؟ زندگی ما به در نمخوره، هیچی نداریم. میگن ایرانی رو بیان جنبری، هیچی ما نداریم، به ما چیه؟ نه. صدای تلویزیونتون بلنده، من خوب نمیشنوم، چون صدای تلویزیونتون هم از همینجا پخش میشه. نه نه، همین میگن ایران رو گنجون نمیدانم سرزاد ماندر چی داره. ممنون، من خیلی صدایشون بد پخش میشد. میگفت میگن ایرانی ها رو گنجن و ما هیچی نداریم و بخش زیادی از تحمیلی همین زندگی به جوان ها، به کسایی که یک نفر تو ایران کار میکنه 6-7 نفر رو باید زندگیشون رو بگردونه، بچرخونه، نون بهشون برسونه. اینطوری نیست که یک خانواده، یک پدر یا یک مادر اگه تنهایی کار میکنه میتونه بچه هاشون حتی درس خوندن تموم شده یا آماده به کارن اینا، یا کار هست یا درس خوندن زندگیشون تامینه. در هر حال امکان مادی زندگی مستقل برای خیلی ها نیست و این یعنی مبنای فشار روحی و جسمی به جوانا، خصوصا تو جامعه، به همه، به جامعه. وقتی نگاه میکنی میبینی آمار خودکشی ها رو نگاه کنید، ببینید تو جامعه چقدر بالا است. آمار ناراحتی های روحی، دپرس یعنی افسردگی رو ببینید، ببینید تو مملکت چقدر زیاده. شما رو خطید، بفرمایید. آقای کیوان جای، درود بر شما و درود بر بینندگان خوب شما. ممنون، شما هم ممنون که اومدید رو برنامه من. بفرمایید صحبت کنید. خواهش میکنم آقای کیوان جاوید، من در مورد اون خانمی هم چون اومد گفت این آخوندهای سر خر هم میشه، اصلا یه واقعیتیه. ما خودمون به این آخوندها اینقدر رو دادیم، اینقدر پر روشون کردیم که حتی در ازدواج، حتی در مردنمون و در همه چیزمون شراکت داده. ما مقصر هستیم. این آخوند جماعت انگلن، این انگل ها رو نباید پاک زندگی خودمون بکنه. اینا یک مب آشغال و مبخور کسافت هست. بله. باید از جامعه اینها رو بریزیم بیرون، اینها رو باید بریزیم سطل آشغال تاریخ. من با نظر شما موافقم، ازدواج سفید بهترین چیزه، سالم ترین زندگیه، اما این آشغال آخوندا، این آشغال کله های کسافت، اون آشغال کله مثل خمینی سکته است یا این خامنه یا این هرچی آخوند کسافت که اینها برنامه و قوانین واسه ما درست کردن. لعنت بر هر چه آخوند آخوندزاده، مرد بر هر چه آخونده، به خصوص خامنه ای و رفسنجانی. ممنون، مرسی، خیلی ممنون. شما رو خطید، بفرمایید. اوکی بام، بفرما. مستقیم صحبت کنم. مستقیم رو خطید، صداتون با یک دقیقه تاخیر از تلویزیون پخش میشه، بفرمایید. اوکی بام، شما نگاه کن این برنامه که پخش میکنی، شما چی نتیجه مثبتی داره؟ شما فکر بکنید. شما الو، گوش میدم، شما نظرتونو بگید، هر چی دوست دارید بگید. هیچ نتیجه مثبتی نداره. در رابطه با این صحبت باید جوری صحبت کنید که شما چجوری بیاید انقلاب کنید، چی کار کنید. نه، یه الان صحبت در رابطه با ازدواج چی فایده ای نداره. بله، شما باید بیاید کار کنید از این برنامه ها، چی کار کنیم چی کار نکنیم که شیخ ها سرنگون بشن. بله، نتیجه بگیرید. بله بله، توجه هستی؟ خیلی. اون قدیم من یادم بود که مثلا کارگره چی شرکت نکی کی اتصاب کردن. بله، ما الان یک سیستم حمل و نقل ما خب درجیه که اینا صحبت کنی چیکار کنی چیکار نکنی که اتصاب کنن، خب مملکت فلج میشه.
این در رابطه با ازدواج منظورم میخوام یه حرف رو میگم هرکی نظری خودشه بله صحبت و فایده نداره بله خیلی از شما درد مرسی. نکنه خیلی ممنون ممنون فایده انقلاب یعنی چی؟ انقلاب فقط یعنی اینه که جمهوری اسلامی بره تو مصر انقلاب شد مبارک از بین بردند جامعه نگاه میکنیم به کجا رسید موقعیت زن تو اون جامعه رو نگاه کنید تو بعد از انقلابی که مبارک از بین رفت شما رو خطید من این موضوع بسیار مهمیه من حتما اینو توی اگه اتاق فرمان بعد از یکی از این تلفن ها وقت بده من اینو توضیح میدم شما رو خطید بفرمایید الو شما رو خطید صحبت کنید درود بر آقای جاوید خوب هستین شما ممنون من خوبم مرسی ممنون بفرمایید مرسی خوب هستین شما آقای جاوید گوش میدم بفرمایید آقای جاوید ما بخوایم مثلا سنت پیامبر رو ادامه ندیم و دوست نداشته باشیم اینا باید چی رو ببینیم برید که هر کسی که دوست دارید یه زنی یا هر کسی رو که دوست داره با شما زندگی مشترک بکنه عاشقتونه دوستتون داره هر که بهش مراجعه بکنید لازم نیست کسی رو ببینید شما باید یه کسی رو ببینید که به هر حال توی این غرب اینجوریه اگه کسی با یه کسی زندگی مشترک میکنه حتما یه جای دیدتش یا همکلاسشه یا همکارشه یا به هر حال با هم دیگه روابط اجتماعی دارن آشنا میشن تصمیم اگه روابطی میخوان داشته باشن زیر یه سقف زندگی کنن یا رابطه دیگه داشته باشن با هم دیگه زندگی شروع میکنن لازم نیست کسی رو ببینید همون یک فردی رو که لازم هست میتونید ببینید و اگه از شما خوشتون اومد حتما با شما اگه شما هم از اون فرد مقابل خوشتون اومد زندگی میکنید کار ساده ای عزیز من یعنی جای انقدر پیچیده نیست که بخواین حتی این رو تلویزیون سوال بفرمایید بله ولی مسئله انقلاب انقلاب یعنی چی؟ انقلاب فقط یعنی که یه حکومت میندازی و نمیدونی بعد از اون چی میخوای نمیدونی از نظر فرهنگی به کجا میرسین چرا وقتی مسئله تو غرب الان انقلاب نیست هر روز انقلاب نمیشه که فلان دولت رو بندازن و فلان حکومت رو بندازن مردم پیشرفت ندارن از نظر انسانیت از نظر سلام شما رو خطید ممنون عزیزم شما رو خطید به جواب اون آقایی که قبل از این آقا صحبت کرد میخواستم بگم که ما کمونیست ها خواهان حکومت نیستیم فقط حکومت آغاز کنیم شابر خمینی بیاده خمینی بیاده نمی غریبی بیاده نه ما خواهان اوشدی تغییر جامعه تغییر سیستم هستیم سیستمی هستیم که بیاد رو اصول انسانی بنابراین یا باید سیستم سرمایه‌داری را با همه پوش و گندال همه کثافتش قبول کنیم و گردنمون رو کج کنیم یا باید ستاپای رژیم سرمایه‌داری حکومت سرمایه‌داری انتخاب ریشه‌ای و عمیق بگیریم در همه زمینه‌ها نه فقط بگیم ما می‌خوایم حکومت عوض کنیم نه سرمایه‌داری در همه زمینه‌ها به انسان تعرض می‌کنه از هر نظر می‌شید پس ما باید در همه زمینه‌ها ازش انتخاب ریشه‌ای و عمیق بگیریم اگه این کار رو نکنی بهتره گردنمون رو کش کنیم بذاره تو گردنمون بله در سوسیالیسم همه چیز کشور تغییر پیدا میکنه هیچ چیزی که قبل از سوسیالیسم رو سر جای خودش نمیم چون قبل از سوسیالیسم هیچ چیز روی انسانی نیست وقتی سوسیالیسم اومد همه رو تغییر میدی ممنون مرسی وظیفه داره که مردم روشن گیری کنه خیلی ممنون مرسی ما الان داریم بحث میکنیم تو همین زیر سایه حکومت ارتجای اسلامی نوعی از زندگی تو ایران در بخشای از ایران رواج داره و زندگی مشترکه و پایه‌های فرهنگی و فکری جمهوری اسلامی و مذهب رو سست کرده زندگی مشترک و خارج از ازدواج در واقع شما رو خطید بفرمایید ممنون بفرمایید خوبی ای که من جدید میخواستم عرض کنم که تایی روزیات مستشاریستی انسانی برخیر نشه مثل آقایم بازیدن ایسه مدوی همین آشست همین کسه مدیم از همین رزاد رو می کشن تا خودشون به حجم یاد تا خودشون به حالی خودشون پاکی نکنن تا گول به فرمان آخون و اشتیخ اک و مصب و خدا پیغمبر باشن بعدشون همینه تا تنارا علب نظری من یک حکومت انسانی هم زنده باد شما و از بگونیش کارگری و همه
ممنون، مرسی عزیزم، دستون درد نکنه. واقعا دوست دارم کسایی که اگه زندگی مشترک امروز دارن تجربهشونو تو داخل ایران میتونم بیان اینجا توضیح بدم، محدودیت ها و بالاخره فواید این نوع زندگی رو میتونم بیان روی این تلویزیون صحبت کنن. شما رو خطید، بفرمایید. سلام آقا جاوید. سلام، شما رو خطید، بفرمایید. خسته نباشید. آقا شما شما مثل این که از یه کره دیگه اومدید. شما خودتون چه فکر میکنین؟ ببخشید، من نظر شما رو میخواستم بدونم، بعد نظر خودم رو بگم. ما که معلوم نظرمون چیه، ما میگیم اینا مفتخور، عقب مونده، آدم کش، ضد بشر، باند، فاسد، اینا آخوند جماعت تو مملکت یعنی همین. شما چی فکر میکنین؟ من میگم چی خوندیتون که اینم یکی از اون صفات آخوندی شما هست از این تلویزیون پخش بشه. تعرضی که دختر، ببینید جشن آب‌بازی تو ایران اسلامی نیست، از نظر اسلام پایه های اسلام رو میلرزونه، یعنی خیس میکنه در واقع پایه های اسلام رو. زندگی مشترک کاملا یک زندگی، خود حکومتی ها میگن تعرض ماهواره ها و فرهنگ بیگانه. شما رو خطید، بفرمایید. سلامتون بخیر کیوان جاوید. سلام، بفرمایید. سلام، بفرمایید. چند تا نکته سریع. من موافق زندگی مشترک هستم و اسمش رو به نظر من درست‌تر اینه که زندگی مشترک گذاشت، با توافق دو نفر که کاملا بالغ و عاقل هستند و اونها که تصمیم میگیرن در هر کجای دنیا از جمله ایران، کاری که جووناش شروع کردن تو ایران. اینکه با چه مشکلاتی مواجه هستش اون بحث دیگه است. متاسفانه فعلا جوونی جرأت نکرده یا نشنیده بیاد تو این خط صداش رو بقیه بشنون که چه تجربه رو در ایران تجربه میکنه. جمهوری اسلامی فرهنگی رو که میخواد تبلیغ کنه و کرده همون فحشای رسمیه و سیغه است و که آخوندهای دلال با باجگیری از مردم بتونن به زندگی ننگینشون ادامه بدن. من چیزی که میشنوم از ایران، بسیار از جوانای ما، پسران ما در سن کم با زنان بزرگتر از سن خودشون دوست میشن و رابطه برقرار میکنن. خشم خانوم اولی که به شما زنگ زد و گفت که فرزند 25 سالش با اینطور گفت پیرزن 60 ساله رابطه داشته و کارشو از دست داده، حالا داره با من زندگی میکنه و زندگی سخت خودش گفت. به نظر من خانم عزیز، این مسائل خیلی پیچیده تر از اونه که شما خشمتون رو به قول خودتون سر اون پیرزن 60 ساله خالی کنید یا سر فرزندتون. شما بایستی دنبال راه چاره با خودتون و فرزندتون بگردید. عامل اصلی این مکافات، این بیکاری، بیپولی، فقر و نداری و رابطه های این چنینی که کلن بر اساس اینه که یک جوان 25 ساله با زن مسنتر از خود 60 ساله به قول شما میره، جدا از مسئله سکس ممکن این باشه که دنبال الگوی مادری خوب میگرده. منظورم اینه که مسئله پیچیده تر از اینه و من فکر میکنم شما حداقل درسته که در قبال تأمین فرزند خودتون هیچ تکنیکی، هیچ مسئولیتی ندارید، ولی حداقل یک دوست خوب برای او باشید. ممنون. من میخوام به آقایی که گفتن که بحث شما نتیجه مثبت نداره، این بحث ها و آماده سرنگونی هستن، بپرسم آیا مردم ایران شما آماده سرنگونی این رژیم هستید؟ سوال من اینه، پس معطل چی هستید؟ چرا خودتون رو سازمان نمیدید؟ شما افرادی که معترضید و شبها میایین رو این خط میگین این حرفا فایده نداره، آیا دور براتون هم نگاه میکنید ببینید اون مردم از شهر و روستا، شهرستان ها همگی آمادگی سرنگونی این رژیم رو دارن یا منتظر ظهور امام زمان هست؟ خمینی ها هستن، چلبی ها هستن. ممنون سیما جان، در اینجا مطرح کنم. ممنون در مورد سیما جان، خیلی از دوستامون اون کسی که میگه که دخترها خرابن، به نظر من
این دخترها یا زنها خرابن مثلا میوه نیست، یا میوه نیست که گندیده باشه، اینا هم از همون فرهنگ اسلامی کثیفه که مردم ایران شما باید باش مبارزه کنید. ممنون سیما. زندانهای جمهوری اسلامی، عادل آباد شیراز، زندان شهر ری پر از زنای، زندان زنان پر از زنانی شده که به حکم قتل شوهرانشون در زندان هستن. این نشون دهنده قانون کثیف جمهوری اسلامیه که کتک زدن رو قانونی کرده و اجازه میده که مردا زنانشون رو برای تمکین بیشتر طبق قرآن در واقع این عملکرد کثیف رو پیش ببرم. ممنون، مرسی، خواهش میکنم. خودم دونستم که سریع این حرفا رو بزنم. ممنون، مرسی. بله، بسیاری از زنان به قول سیما تو زندانن به خاطر اینکه میگن شوهر خودشون رو کشتن. ولی وقتی پایه های این جامعه رو نگاه میکنیم، شرایط زندگی این زنان رو نگاه میکنیم، میبینیم. شما رو خطید بفرما، شما رو خطید بفرما صحبت. ممنون، بفرمایید، گوش میدم، بفرمایید. من زنگ زدم بابت این، الان یکی از این آقایون تماس گرفته بودن، طرفداری از این آخونده کرده بودن. نه. من میگم بدونم این چرا باید بیاد از این مفخورهای دولت طرفداری کنن. شما فکر میکنین چرا اومده؟ همین که زنگ زده احتمالا یه مفخور دولت دیگه. نه. چقدر ما مردم ایران بدبختیم که تمام مملکت یه مدار رعایت کنید روی خط موضوع. میدونم خیلی عصبانی هستید اینا، ولی خب خیلی پای بر بر. آخونده چیش اومده؟ آخونده بگو چیش خوبه؟ همه دروغ و بدبختی و نهره مردم فریب میدن. شما من فکر کنم از روزه میخونن، روزه واسه چی میخونن آخه؟ از صداتون مشخص شما یه جوونید. شما چه جوری زندگی میکنید؟ امکاناتتون، تفریحتون؟ من جوونم آقای جوری، من 30 سالمه، مجردم، سرپرست خانواده ام، کارگرم، حقوق 700 تومان دارم میگیرم، کرایه خونه دارم، آب دارم، برق دارم، گاز دارم، هزار تا بدبختی دیگه دارم، دارم اینجوری زندگی میکنم. و اون مفکر دولت بعد ما 2 میلیون 3 میلیون از دولت بگیره که الان کلاف کنه بره بشینه اون بالا. نه شما که سرپرست خانواده هستید، منظور چیه؟ خواهر، برادر یا چجوری؟ مردم 10 سال پدر ندارن. شما کار بله. سرپرست خانواده هستید. واسه همین نمیتونید. من عمرم و جوونیمو گذاشتم با خانواده. هر به در دیوارم میزنم، نه یه کار دولتی، نه هیچی پیدا میکنم. دارم با نون کارگری و بدبختی زندگیمو میگذرونم. اون بی‌پدرا کجا میان ببینن درد من جوون چیه؟ شما نظرتون در رابطه با همین زندگی مشترک بدون ازدواج، زن یا دختر یا پسر همدیگر رو دوست داشته باشن، بتونن با هم زندگی کنن، دست آخوند و اینا از این رابطه کوتاه باشه و اینا، نظر شما تو این رابطه چیه؟ نظرتون چیه؟ نظرم اصلا آخوند نباید تو مملکت ایران باشه، این روحانیت باید از این مملکت ایران برداشته بشه. خیلی ممنون عزیزم، مرسی. باید نابود بشه این مملکت. این آخوند هر چی که این کشور هست باید دست بدیم تو دست همه، همه چی آخوند هست این مملکت نابود کنیم بره. ممنون. همین ها پیر مردم رو دربار، همین ها که ما رو بدبخ کردن. شما میتونم بپرسم چند وقت این کانال تلویزیونی رو میبینید؟ کانال جدید رو چند وقت میبینید؟ من الان آقای جاوید چیزی حدود 1 سال برنامه‌تون رو میبینم. من. از اون خانم شهلا دانشور، سیما بهاری، آقای بهاری، آقای کریمی، خودتون، دوست آذریتون، دوست ترکیتون، همه شب دارم برنامه‌تون رو میبینم. چه خوب. از اون یکی هم هست، از اون ایرانیای اصیل بچه اهواز آقا کریم، هر شب داره بهتون زنگ میزنه. بله. دمش گرم. ممنون عزیزم، به امید دیدار. دستتون رو نکنم. ممنون، قربان شما، مرسی. کارگری که از 20 سالگی داره کار میکنه، الان 30 سالشه و یه خانواده بزرگ داره به اصطلاح اداره میکنه به خاطر اینکه پدرشون رو 10 سال پیش از دست دادند. خب این زندگیه برای یک جوان که 20 سالگی باید بری تمام زندگیت فدا کنی که بتونی شکم خانوادت فقط سیر کنی. به چقدر به درست میگه که دست این حکومت، این آخوند، این جماعت باید از ایران کوتاه بشه و از ایران باید بیرون برن، از اون کشور باید بیرون برن.
و چقدر دولت و جامعه مهمه، چقدر یک سیستم حکومتی مهمه که به درد جامعه برسه، که نیازهای اقتصادی، سیاسی، فرهنگی، عاطفی رو تو جامعه پاسخ رو درست بده، که این جامعه دچار هزاران مشکل روحی، روانی و عاطفی نشه. و به درست طرفداری رژیم رو میگه که مشکل شما با این حکومت، با این آخوند چیه، به درست بهش جواب میده. ما به قول اون دوستمون مطرح میکنه، میگه که مسئله مهمیه این، ما انقلاب میخواییم. این مسئله مهمی نیست که یکی از ریشه دارترین مبانی فکری مذهبی رو، اسلامی رو و آخوندی و حکومت اسلامی رو جامعه و بخشی از جامعه گفتن بی ارزش، پوچ، ارتجایی، عقب مونده است و دست آخوند و مذهب رو توش دیدن و کنارش گذاشتن. دوستامون یکی دو تا تذکر گرفتم که بهش بگیم زندگی مشترک، نگیم ازدواج سفید. ما بهش اسم ندادیم، اسمیه که جامعه، کسایی که دارن اینجوری زندگی میکنند برای خودشون انتخاب کردن، اسمیه که بخشی از جامعه میشناسه، باهاش آشنا است، اسمیه که جمهوری اسلامی در مقابل این ازدواج سیاه گذاشته. میدونی معلومه اینم سیاسی و مردم دارن خودشون میدونن ازدواجی نیست، نه ازدواج سفیده، نه ازدواج سیاهه، نه هیچ رنگ دیگری، اصلا ازدواج نیست، زندگی مشترکه. ولی برای اینکه میخوان یه جوری بگم بالاخره اینم ازدواجیه و مصطلح شده و توی محافل این اسم میگرده، زندگی مشترک تعرض به مبانی فکری و پایه‌ای مذهبه و حکومت سرمایه‌داری به قول یکی از دوستامون. به کسی مربوط نیست زن و مرد، کسایی که بالغند، چجوری روابط عاطفی و جنسی و سکسی خودشونو تعریف میکنن یا چیکار میکنن یا چجوری زندگی میکنن، به کسی مربوط نیست، به دولتی مربوط نیست، به دین و مذهبی مربوط نیست، به خود دو نفر مربوطه. شما رو خطید، بفرمایید. الو، سلام، بفرمایید. سلام علیکم. بفرما، شما رو خطید. اگه امکانش هست وقت کنید آقا کیوان. من کیوانم عزیزم، شما دارید با کیوان صحبت میکنید، صدات به تلویزیون یک دقیقه تاخیر داره، شما صحبت کنید. بله درسته. میخواستم بگم که من یه برادر دارم الان 37 سالشه. بله. این به علت نداشتن وضعیت مالی مناسب رفته یه زنی سیده کرده 50 ساله. بحث برنامه ما سیغه نیست. من 50 ساله رو چجوری اینا سیغهش کردن؟ این آخونده نگفتن که شما سند شما به هم نمیخوره، اینا چجوری قبول کردن یه زن 50 ساله رو به این جمعون 37 ساله به سیغه در بیارن؟ بله ممنون، مرسی. موضوع بحث اولا سیغه نیست. سن 50 سال زن و 37 سال مرد خیلی تفاوتی هم نداره، چون به هر حال با هم دیگه نزدیکن. زن 50 سال زن میشه گفت میان سالیه، تازه اول میان سالیشه. این که زن باید کوچکتر سنن، کمتر از مرد باشه، هم فرهنگ مرد سالارانه و فرهنگ در واقع ضد زنیه و اینم ریشه داره. چرا زن برای تو فرهنگ مرد سالارانه، فرهنگ مذهبی، یعنی ابزار تولید مثل، چون معمولا زن اگه 50 سال باشه خب تولید مثل صورت نمیگیره، بنابراین بد و مکروه و زشته که زن 50 ساله با یه مرد 37 ساله زندگی بکنه. اصلا چنین چیزی نیست، بستگی به خود اون دو نفر داره، بستگی به علاقه و میل اون دو نفر داره که میخوان. سن تو این ماجرا مهم نیست، ولی از طرف دیگه مردان 60 سال، 70 سال، 50 سال با زنان 18 سال، 17 سال، 30 سال زندگی میکنن، از نظر این فرهنگ هیچ ایرادی نداره. شما رو خطید، بفرمایید. قطع شد.
ما لازم نیست داور هیچی باشیم، ما لازم نیست داور زندگی کسی باشیم، و این هم یکی از دستاوردهای جامعه مدنی، جامعه پیشرو و جامعه سکولاره. جامعه و انسان داور نمیخواد. هر آدم بالغی میتونه خودش تشخیص بده با کی زندگی کنه و با کی زندگی نکنه. شما رو خطید بفرمید. گوش میدم بفرمید. بله گوش میدم. آقای کیوان؟ بله من کیوانم، صداتون رو دارم میشنوم، صحبت کنید. الو؟ بله. نفر بعدی، دوستمون صدامو نمیشنید. و اینه که دست یک مشت مفتخور که دفتر ثبت اسناد و ازدواج و فلان و آخوندی که خطبه میخونه و نمیدونم اینا برای پولدار شدن باز شده. تو به طور مثال بزنید انگلیس رو نگاه کنیم. شما میرین شهرداری، اگه میخواین تازه ازدواج بکنید، میخواین رسمی باشه، میخواین معلوم باشه، جای ثبت شده باشه که شما دو نفر، مرد یا مرد، زن یا زن، یا زن با مرد یا مرد با زن، متفاوته ازدواج ها حتی یا زندگی مشترک ها متفاوته. نهایتا میتونن برن شهرداری، میتونن جورها و میتونن برن کلیسا، میتونن برن فقط شهرداری محل، دو نفر اسمشونو میدن، دو نفری که میخوان ازدواج سنتی بکنن، در واقع بذاریم اسمشون اینجوری بذاریم، ازدواج سنتی و رسمی داشته باشن، میتونن برن تو شهرداری، دفتری رو نگاه میکنن، اسم میمیسن، ثبت میکنن، دو سه نفر هم هستند و به هر حال هرچی، این میشه زندگیشون. بسیاری از زندگی های امروزی اما اینطوری نیست. تو غرب، تو انگلیس، تو اروپا، توی بخش وسیعی از کشورهای مختلف اینطوری نیست. زن و مرد یا حالا هر جنسی وقتی میخوان با هم زندگی کنن بدون ثبت کردن زندگی مشترکه، زندگی مشترک. تو سوئد قوانینی هم هست، اگه یک زن یا مرد میخواد با یک کسی زندگی مشترک بکنه بدون اینکه بخواد ثبت کنه، اگه مرد یا زن در کشور دیگر زندگی کنه خارج از اروپا، به راحتی نمیتونه وارد اروپا بشه، همون که بگن ما با هم دیگه زندگی مشترک داریم، حق اینو داره که اقامت، حق اقامت در اون کشور بگیره. بنابراین اینم یک پیشروی جامعه است که معیار ثبت کردن و نوشتن. به قول رفیقمون اومد گفت، رضا گفت، ماشین و کالا نیست که باید بری یه جا ثبت کنی به نام خودت بزنی. شما رو خطید بفرمایید. گوش میدم بفرمایید. سلام آقای کیوان. سلام، من گوش میدم بفرمایید. آقا این چرا تصویر با صدا نمیخونه؟ صدا برای اینکه از تلفن میره به ماهواره طول میکشه. شما صحبت کنید، صداتون با تاخیر یک دقیقه از تلویزیون پخش میشه. بفرمایید. بله، صدایتون رو الان میشنوید، یک به هر حال با تأخیره. و واسه همین حکومت اسلامی از مدرسین دانشگاهی خودش، طرفدار خودش، از آخوند جماعت خودش، از طرفداران خودش میخواد که علیه این نوع زندگی مشترک که تو جامعه داره رواج پیدا میکنه بیاد حرف بزنن، تبلیغ کنن، بترسونن، در واقع خانواده ها رو بترسونن، خود جوان ها رو بترسونن. ولی داریم میبینیم روز به روز بیشتر شکست میخورن. شما رو خطید بفرمایید. سلام. سلام، شما رو خطید، صحبت کنید. خسته نباشید. ممنون، مرسی. آجا این مملکت آخوندی خدا وکیلی دیگه جوان چجوری میخواد پیشرفت کنه؟ بله، چجوری میخواد پیشرفت کنه؟ من یه جوان 30 ساله هم، خب مجردم، یه مغازه زده بودم چند وقت پیش، نماشگاه زده بودم، اسمش رو گذاشته بودم فرهاد. اومدن ریختن مغازم رو جمع کردن، تابلوهام رو بردم پایین، چند میلیون هزینه کرده بودم مغازم رو پلم کردن. آخه این من این هزینه هم و سرمایه هم و چند ساله با بدبختی جمع کرده بودم، توی عرض یه روز همه رو فاش دادن رفت. یه جوان به نظر شما تو این مملکت چجوری میخواد پیشرفت کنن؟ من
دقیقا. من الان از شما میخوام بپرسم این همه آدم دارن که به شما زنگ زنن همش قصه‌هاشون میشه، خدا وکیلی دارن همه جمع بشیم، دست به هم دیگه دست به تو دست هم دیگه بذاریم و این رژیم رو واقعا نابودش کنیم. درست، یعنی یکی مثل کوروش پیدا بشه من شارعیم رو بهش میدم. اصالت ندارم این یا اروپایی از کوروش کبیر همشون دارن رو حساب کتاب رو میدن پیش میرن جلو، بعد اینا میرن اصالت خودشون رو گم میکنن. اسم کوروش کبیر که میاد انگار بهشون فوش میدید. فروهر یعنی چی؟ میالان اینا نژاد فروهر رو اسم فروهر که میاد میگن نمیدونم نژاد سرچیز شیطان پلستی صلیبی چیشیه، باید معاوضت رو جمع کنیم، باید طلوم بشکنیم. خب شما سوال برنامه‌مون بله. این موضوع برنامه‌مون شما گفتید یه جوان 30 ساله هستید، گفتید مجردید. شما اگه امکان زندگی مشترک بدون ازدواج براتون وجود بیاد، یا همسری، یک دوستی، خانومی، هر کس دوست داشته باشه با شما زندگی مشترک داشته باشه، این قید و بندهای محدودیت خونه و ازدواج و فلان بسیار اینا نباشه، از نظر شما این چطوره؟ بر نظر شما ما الان توی وضعیتی هستیم که اصلا جرأت نمی‌کنیم بریم زندگی مشترک رو شروع کنیم. بله خیلی ممنون. الان توی وضعیتی هستیم بله گوش بله جملتونو تموم کنید. ما که الان یه وضعیتی هستیم که جرأتش رو نداریم بریم زندگی مشترک شروع کنیم، زندگی درست کنیم برامون. یعنی یه کار برامون کرده، الان 10 سال من کار کرده بودم، سرمایه جمع کرده بودم، یه مغازه نمایشگاه زده بودم، همه رو یه دفعه بودم اومدم پولم کردم. بله برای اسمش الان من نوعی یه قرونم تو پولم تو جیبم پسته به هم نمیزنه. به نظر شما چجوری میتونم که زندگی درست کنم؟ من توضیح میدم عزیزم، مرسی. راشو این دوستمون خودش گفت این حکومت رو دست به دست هم بدیم، این حکومت رو ورداریم از اون مملکت. ولی راش این نیست با شعار کوروش کبیر و اینا. کوروش کبیر کاری نیست. نگاه کنید احزاب موجود رو نگاه کنید، حزب کمونیست کارگری رو به طور مثال نگاه کنید، احزابی که اونجا تو اون مملکت حرف میزنن، احزاب طرفدار جمهوری اسلامی رو نمیگم، ببینید کی برای آزادی، برابری، رفاه، انسانیت، کرامت انسانی مبارزه میکنه، دور اون جمع بشین. شما رو خطید، بفرمایید. درود بر آقای جاوید. ممنون عزیزم، مرسی. خسته نباشید. ممنون، بفرمایید. آقای جاوید، این حکم عقل است که آخون نباید در زندگی مردم دخالت کنند. بله. آقای جاوید، این ازدواج صفی را این آخوند جنایتکار که نمی آید فرهنگ سازی کند. ما خودمان باید بر خودمان غلبه کنیم و این فرهنگ اسلامی را از خودمان دور کنیم. بله. و این یک فرهنگ خوب و یک فرهنگ خوب با عشق و علاقه یک زندگی خوب بسازیم. زندگی که اولش با آخون و قواله های سنگین، کدام جوانی زیر این بار می رود؟ اگر برود هم لح می شود، یا به نابودی کشیده می شود، یا به طلاق کشیده می شود. اون وقت این جوان این قواله رو از کجا بیاورد بدهد؟ و اگر ندهد باید برود زندان. اولش سرکار با آخون و آخرش هم سرکار با آخون. ممنون. این چه کاری هست که به حرف این آخونهای جنایتکار گوش کنیم؟ و این ازدواج سفید هم تو دهنی به آخونها هست. مرسی. هم خودت راحت هستی، هم پدر و مادرت. ازدواج خرافاتی نه، ازدواج سفید آری. ممنون. باید بروم در زندانها رو ببینم که چقدر علیه قواله به زندانها افتاده هم، ولی ازدواج سفید این بدبختی ها رو ندارد. درود بر شما، خدا حافظ. ممنون، مرسی. به هر حال همونطور که گفتم این اصطلاح ازدواج سفید از تو خود ایران در اومده و داره پخش میشه، منظور همون زندگی مشترک خارج از ازدواج در واقع. بفرمایید، شما رو خطید. خسته نباشید. ممنون، شما رو خطید، صحبت کنید، بفرمایید. ممنون از برنامه خوبتون اجابی. ممنون. بگم من که به قولی همین ازدواج سفید رو دارم. بله. چرا تو ایران با دخترها میگم مثلا تا 40 سالگی هم اگه خونه موندی باید با به قولی منتظر بمونین که کسی بیاد که باهاش ازدواج کنین و برین.
ولی من خودم الان در کنار کسی دارم زندگی میکنم که بله من صداتون رو نمیشنوم. من گوش میدم، حرف نمیزنم وسط حرفتون، شما صحبت کنید، بفرمایید. بله ولی مثلا الان زندگی های ایرانی که ببینین، دختر مثلا بخواد ازدواج کنه حتما باید عقد بکنن، نمیذارن که مثلا همدیگر رو بشناسن، به قولی بعد اینجوری میشه که به مشکل بر میخورن. ولی من دارم الان در کنار کسی زندگی میکنم که همه جوره دوستش دارم، اونم با من همینطوره، با هم رو راستیم، زندگی خوبی داریم، مشکلی نداریم. ولی مثلا خانواده همون، حالا من چون خانواده همون شهرستان هستن، مثلا من خودم بخوام برم بیام برمیگردم، مثلا به من میگن که چرا شما مثلا یه دختر تنها برو بیا، ولی من خودم رو ثابت کردم. آفرین. باید آدم در کنار کسی زندگی بکنه که دوستش داشته باشه، بتونه کنارش آرامش داشته باشه. اما معلوم مثلا خواستگار که برام میام مثلا به من میگن که آره آدم خوبیه، نمیدونم مثلا پول داره اینجوری فلان، ولی فکر نمیکنن که مثلا من فقط اون آرامش رو میخوام. میتونم در کنار این آقا، مثلا من حتی یه خواستگارم داشتم در موقعی که مثلا این ازدواج سفید رو دارم، به خاطر خانواده هم مثلا علاقه خانواده همون نمیدونن، نونو نمیتونیم به خاطر یه سری مسائل کاری و به قولی جامعه همون باز بکنیم و بعد دیگران بفهمن. ولی مثلا خواستگار که برای من میاد، من اصلا این در کنار آقا همین که مثلا تو خیابون داشتیم ما مثلا بیرون میرفتیم که راجع به زندگیمون صحبت کنیم، اصلا من آرامش نداشتم. ولی به من میگفتن که مثلا آدم خوبیه، زندگی رو میتونه برای تعمیم بکنه، مثلا شما دیگه نیازی نیست انقدر کار بکنید. ولی من اینجوری مثلا همین آقایی که من به قولی با هم داریم زندگی میکنیم، بله، من در کنارش دیگه آرامشی رسیدم که شاید هیچ جا نتونم اون آرامش رو پیدا کنم و خیلی هم راضی هستم. دقیقا. خیلی مسئله بتونیم اینجوری به قولی با هم دیگه حل بکنیم، همون آرامش برای من مهمه. دقیقا. خانواده ها نباید تحمیل بکنن که حتما یه دختر باید اینجوری ازدواج بکنه و نمیدونم به قولی با لباس سفید عروسی بره و با کفن برگرده. نه، الان تو زندگی من خیلی ها رو میشناسم که مثلا طرف مجبوره تو اون زندگی باشه، مجبوره اونجوری. اینم که آدم همش استرس میگیره، بیماری های مثل سرطان و خیلی بیماری دیگه، خب خاطر چی به وجود میاد؟ تمامش به خاطر اون استرسه، به خاطر اون آرامشی که نمیتونی تو زندگی داشته باشی. ولی من اون آرامش رو دارم. از این آقایی هم که با هم هست ممنونم و همینجا ازش تشکر میکنم که واقعا اون آرامشی رو که میخوام به من داده. ممنون از برنامه خوبتون. خیلی ممنون. شما انتخاب این نوع این برنامه رو چقدر مفید میدونید، چقدر لازم میدونید؟ در مورد همین موضوع ما برنامه پخش مستقیم گذاشتیم، چطور اگه بتونید وقت داشته باشید اینم جواب بدید. این سری جوانای ما میدونن که بالاخره تو انتخابشون اشتباه نکنن، فقط به قولی درست حالا یه سری چیزا رو باید در نظر گرفت، ولی اول خودشون رو در نظر بگیرن، چون الان انقدر مشکلات زندگی زیاده که واقعا اگر بخوای اون استرس داشته باشی در کنار کسی زندگی بکنی که دوستش نداشته باشی، نخوای باش به قولی مجبور باشی تحملش کنی، این خیلی سخته و باعث مشکلات بیشتر میشه. و این خوبه که مثلا جوانای ما آگاهی پیدا کنن، بدونن درست انتخاب کنن. الان چرا طلاق تو جامعه ما زیاده؟ چون جوانا با چشم بسته انتخاب میکنن، نمیدونن، به قولی مجبور میشن به خاطر حرف دیگران. الان مثلا من خودم یه جایی توی یه خانم، یه دختر خانم خیلی خوبی رو دیدم، به خاطر یه مشکلی که داشتم پزشکی قانونی تصادفی داشتم، بعد اونجا مثلا دختر خانمی بود که میگفت که مثلا من شوهرم چند وقت عقد کردیم ولی نمیدونستم ایشون معتاده. بعد من به مادرش برگشتم گفتم که چرا شما تو وقتی که نشناختین مجبور شدین که دخترتون عقد بکنین؟ گفت خب تو زندگی جامعه ما نمیشه، تو شهرستان که میدونی. گفتم خب الان میبینین ضررش برای کی شد؟ فقط برای دختر شما. خب چرا این جوانای ما این کارا رو میکنن؟ ممنونم. باید خواهش میکنم، باید دیدشون باز بشه. برنامه شما هم به قولی دید جوانا رو بیشتر باز میکنه، بهتر میتونن انتخاب بکنن، طرفشون رو بهتر بشناسن. مرسی که زنگ زدید. شما چند وقت برنامه ما رو میشنوید؟ یعنی این برنامه تلویزیون کانال جدید رو چند وقت میبینید؟ جدید؟ من زیاد نیست، چون که میگم من شاغل هستم و اینکه بیشتر وقت رو تو مثلا فرصت بکنم میبینم برنامه رو، حالا چیزهای مختلف و
میشنوم ولی در کل روزی هم دوست دارم، مخصوصا خیلی... این برنامه رو که امشب داشتم گوش میکردم دیدم که دقیقا همون چیزی که من از این ازدواجی که دارم راضیم. ممنون، خیلی براتون آرزوی موفقیت میکنم، به همسر پارتنرتون و اون کسی که با شما زندگی میکنم سلام گرم برسونید و با همدیگه خوشبخت در واقع باشید. ممنون عزیزم، مرسی. ممنون. بله، این دوستمون تجربه خودشونو در زندگی مشترک گفتند و به نظر من کمک میکنه که فرهنگی، ایشون مثلا الان مثالی زدن خانواده هامون نمیدونن چه ایرادی داره خانواده هاتون بدونن. من در این مورد از خود غرب، از زندگی دوستامون که دارن زندگی میکنن میتونم مثالایی بزنم که در الان یکی رو خطه. شما رو صحبت کنید عزیزم، بفرمایید. الو گوش میدم. الو گوش میدم. جان عزیزم شما رو خطید، خواهش میکنم صحبت کنید، بفرمایید. درود بر شما آقای جاوید. ممنون، درود بر شما، بفرمایید. خبت که رو خط نرفت صدا. شما صدات با تأخیر پخش میشه عزیزم، صحبت کن میشنوی، صدات پخش میشه، نگران نباش. بله، ببینید این دوستمون یه تجربه خب منفی هم داره، میگه که خانواده هامون نمیدونن که ما، من با یک مرد بسیار شریفی که خودشون دوست دارن، همدیگر واقعا دوست دارن زندگی میکنن. تجربه اروپا لااقل که بالاخره اینا همون جوری که پیشرفت تکنولوژی از غرب به ایران رفته، اینم تجربه ایه که از غرب میتونه به ایران بره. دوست، یکی از دوستامون که این همینجا زندگی مشترک داره خارج از به اصطلاح ازدواج رسمی و سنتی، خب هر از چند گاهی پدر در واقع دوست دخترشون خب میان اینجا زندگی میکنن، از یک کشور دیگه میان اینجا، همسر ایتالیایی میان اینجا، با هم هستن، با هم میرن و میدونن که اتاقشون جدا هست با هم دیگه، و وقتی پدر دوست دخترشون میرسه اینجا، دوستمون ایرانیه و همسرشون ایتالیاییه، اتاق خودشونو دارن، زندگی کاملا رسمی و عادی برای پدر مادرها. و من میخوام بگم همینم میشه به پدر مادرها آموزش داد، به پدر مادرها صحبت کرد، این فرهنگ مدرن و پیشرو رو برد تو خانواده ها. فقط بله، شما رو خطید، بفرمایید عزیزم، گوش میدم. سلام آقای کیوان، آریانم از تهران. آریان عزیز بفرما، آریان عزیز بفرما، شما رو خطین. خدمت شما عرض شود که قبل از هر چیزی میخوام به آقای خامنه ای بگم که مریضه بره پیش امام رضا شفاشو بگیره، این همه میگه امام رضا شفا میده، لطف کنه بره پیش امام رضا شفاشو بگیره. دومنشم خدمت شما عرض شود که این قوانینی که توی ایران هستش، حاکم هستش، همش بر اساس اسلام و قرآن هستش. با توجه به آیه 223 سوره بقره میگه زنان کشتزار شمایند، یعنی زنان کشتزار مردانند. و آیه 34 همین سوره نساء میگه مردان بر زنان تسلط دارن، تسلط و حق نگهبانی دارن. یعنی منظورم اینه که مردم مخصوصا زنان عزیز چشاشون رو باز کنن، تمام این تبعیضات و نابرابری ها و ظلم هایی که بر اینها میشه توی جامعه ایران فعلا بر اساس قرآنه، یه تجدید نظری بکنن قرآن و اسلامشون. خدمت شما اصابت آخوندا که ما همش میگیم که مذهب صنعت، دلیلش اینه که میخوام اینجا یه دلیل کوچیکشون خدمت شما عرض کنم که بچه‌ای که به دنیا میاد میخوان اسمشو بذارن یه آخوندو، باید بیارن اسمشو یه الله اکبری بگه و یه پول میگیره میره. همون بچه بعد بزرگ میشه ازدواج میکنه، باید این عقدی صورت بگیره، آخوندی بیارن یه پول میگیره میره. بعد که طلاق به طلاق کشیده میشه، یا آخون باید بیاد یه پول بگیره تا طلاقش صادر بشه و باطلش کنه، اینجا هم یه پول دیگه میگیره. همین آقا یا همین خانومی که بعدن که بزرگ میشن به هر دلیلی که میمیرن، یا آخون باید بیاد سر قبرش یه چرت و پرتی بگه و یه پول بگیره بره. حالا که این آقا مرده، بعدنش هم میاد به فک و فامیل همین آقا میگه آقا
یه پولی بده به من دعا بخونم اون دنیا این موردم بره بهش. منظورم اینه که بدونین که اسلام فقط پول در آوردنه، صنعته و صنعت مذهب فقط میخواد پول داره، کاسبی میکنه. میبینین توی امامزاده ها، توی نمیدونم همه اینا دارن فقط پول، هدف پول گرفتنه. مردم باید آگاه بشن. و این ازدواج سفیدی هم که شما میفرمایی کاملا موافق هستم، اما تا این سیستم باشه، تا استقلال اقتصادی مردم نداشته باشن، منظورم اینه که زن و مرد مثل هم قانون پشت سرشون نباشه و همه رو تأمین نکنه، مثلا نفقه مرد و زن رو بده دست مرد، معلومه که زن دیگه نمیتونه از حق خودش دفاع کنه. زمان این قانون میشه، این ازدواج سفید میشه مستقر بشه توی جامعه و خدمت شما عرض شود که مردم برن به طرفش، که زن و مرد یا تمام شهروندان از نظر قانونی اقتصادی قانون پشتیبانیشون بکنه. ممنون آریان جان. مثل هم قانون حمایت بکنه و حقوق و درآمد مفید داشته باشن. ممنون این وقتی که به من دادی. ممنون عزیزم، خیلی ممنون، نکات خوبی توضیح دادین. بله آریان بود از تهران. بله شما رو خطید، بفرمایید. گوش میکنم، بفرمایید. سلام، شما رو خطید، صحبت کنید. میخواستم از اینکه بپرسم آیا شما در زمان محمد رضا شاه در به وجود از بین بردن محمد رضا شاه و به وجود آوردن حکومت اسلامی نقش داشتید یا نه؟ نه، این موضوع برنامه امروز ما نیست. موضوع برنامه رو توجه بکنید بهش. موضوع اینی که تو جامعه جورهای مختلفی مردم زندگی میکنن، فرهنگ ها و افکار و عقاید مختلفی هست و مبارزات شکلهای مختلفی داره تو یک جامعه. مبارزات فرهنگی هست، نویسندگان هستند، شاعران هستند، موسیقیدانان هستند، اینا بخشی از تحرک جامعه و زنده بودن جامعه است. خیلی از دولت ها علیه نویسنده ها هستن، علیه شاعران هستن، علیه فرهنگ متفاوتن، فقط حافظ منافع، فقط حافظ فرهنگی هستن که زندگی اونا، پول اونا، امکانات اونا، حکومت اونا رو به اصطلاح حفظ بکنه. تو ایران از هر جنبه که نگاه میکنیم به جامعه ایران، مردم دارن خلاف اون چیزی که حکومت اسلامی میکنه رفتار میکنن، از جمله در رابطه با ازدواج، عدم ازدواج، زندگی مشترک، زندگی خارج از ازدواج. شما رو خطید، بفرمایید. الو سلام، شما رو خطید، صحبت کنید. مرسی. بله بله من آمدم. ممنون آقای کیوان. بله منم، شما رو خطید، بفرمایید. بله بله آقای کیوان گوش میدم. به تلویزیون گوش نکن، خواهش میکنم تلویزیون و صداشو ببند، صحبت کن، بفرما. آها آقا ما داریم صحبت میکنیم، صدا نمیاد. بله شما صحبت میکنید ولی همزمان وقتی صدای منو میشنوید، پس صدای منو که میشنوید یعنی صحبت میکنید، منم که صدای شما رو میشنوم، ولی با تاخیر میرید رو تلویزیون صداتون. دوباره زنگ بزنید و دیگه به این توجه نکنید. و همچنان دوستامون رو خطند. از بازم از عزیزانی که زندگی مشترک خارج از ازدواج در واقع دارند، این تجربه رو دارن، همونی که گفتیم تو ایران معروف به زندگی به اصطلاح ازدواج سفید، اگه تجربه ای دارن بیان روی این خط صحبت کنن، پیامشون رو بدن، تجربه شون رو بگن. و این تلویزیون مال شماست برای ابراز عقیده و نظر شما. بفرمایید، رو خطید، گوش میدم، بفرمایید. سلام آقای جاوید عزیز و گل. ممنون عزیزم. آقای جاوید جان، من میدونی چرا این ازدواج سفید روحانی رو مریض کرده، به تکافوشون انداخته؟ نه خیلی، چون میبینم در اون چششون باز شده به زندگی، میخوان این انسان زندگی کنه، انسان بله. انسان به این انسان زندگی کنن بله. و میدونی بله. و بعدش و بعدش میخواستم بگم اصلا دین اسلام، من خیلی مذهبی بودم قبل ترش، ولی وقتی کشم باز شد من خودم داشتم فکر میکردم مثلا اسلام الان همش سیاسیه، به قدرت رسیدن و یه ایدئولوژی مچ دست نگه داشتن. خب من فکر کردم اون زمانی که تو جزیره نمیدونم عرب ها هستن،
حتما حضرت محمد بالاخره یه شعور بالاتری داشته از بقیه عرب ها. خب نمیدونم بالاخره اون وقت همسایه ایران بودن دیگه، اومده هم چیزایی رو مطرح کرده من. بعد هی نخل به نظر اومده بود اینقدر بزرگ شده که همه خدای ما اهورا مزدا رو میگن من با نهایت احترام میگم اینا رو، اینا از نظر پژوهشی میگن، میگن الله. من خودم وقتی مثلا میگم من کردستانم، خب خب اونجا مگه ما خدا نداشتیم؟ ما خدا نداشتیم مگه؟ اومدن گفتن این الله خداست، اهورا مزدا خدا نیست، یا این همه خدا تو دنیا؟ آخه مگه میشه؟ مثلا این یه خدا، اون یه خدا، اون همش واسه قدرت و سنگ گرفتن قدرته. بنابراین از جوانا میخوام اگه این کارم، من خودم ازدواج میکردم پول ندارم، من میخوام از جوانا میخوام این کارو بکنن ولی انسانی این کارو بکنن، فقط به دلیل هوس و خاموش کردن هوس این کارو نکنن. انسانی، طرف مقابلشون دختره حتی هست، انسان باشن، آزاد هر کاری کردن بکنه. حتی اگه مؤاخذتون گفت کردن بگو از کردستان اجازه گرفتن، از بزنید تو دهنشون. ممنون عزیزم، مرسی، خیلی ممنون، مرسی. این زندگی مشترک بین دو نفره و موضوع اصلی یا فرد اصلی مرد نیست که داره با یک زن زندگی مشترک میکنه. دو تا آدم برابر آگاه، به قول اون دوستمون، همدیگه به همدیگه علاقه کامل داریم، مثلا اون علاقه هست، دارن با هم زندگی میکنن. هر موقعی که این علاقه و عشق تموم شد و این زندگی، این میل به زندگی مشترک تموم شد، خب جدا میشن. شما رو خطید، بفرمایید. سلام علیکم، خسته نباشید. ممنون، شما رو خطید، بفرما. آقای کیوان، دعا کنید نسل زن خدا برداره که ازدواجی در کار نباشه. خب اگه نسل زن خدا ورداره، شما که وجود نداشتید بیاد اصلا همین حرف ضد زنتون هم بزنید. بالاخره یه ذره هم باید آدم با عقل، با منطق حرف بزنه. به هر حال خدا و حکومت خدا که تمام تلاشش کرد نسل زن رو تو اون مملکت ورداره، ولی همین نسل زن کاری کرد که اجالتاً جمهوری اسلامی داره نسلش ورداشته میشه. شما رو خطید، بفرمایید. بله بفرمایید، شما رو خطید. بله شما رو خطید، صحبت کنید. بله آقا جاوید، آقای جاوید گوش میدم. بله عزیز من، شما دارید با من کیوان جاوید حرف میزنید، بفرمایید. آقا جاوید، با ببخشید، سلام علیکم، وقت کنی گرفتید. خواهش میکنم. بله من الان 72 سالمه، بچه تهرون هم هستم من. خب از 10 سالگی من کار کردم تو تهرون. بله. از 10 سالگی من کشیدم، کار کردم، زحمت کشیدم، با آب یخ فروشی کردم. الان ما وضعمون اینجوری شده. بله. حالا اینا که میگه من نم، این همه آخونده کجا اومدن؟ اینا کجا بودن؟ ها تخمی کیان اینا؟ ما اینا رو میخوام بدونیم. اینا کجا اومدن؟ اینه که ما داریم الان بدبختی میکشیم. الان اون داره میره، الان بره از خمینی چیز بگی، شفا بگیره. مرسی. من نمیدونم، ما خودمونم با این ملت و با این بدبختی، با این گرفتاری ها، من نمیدونم اینا کجا بودن که پیداش شدن. خیلی ممنون، مرسی که زنگ زدید. بله شما رو خطید، بفرمایید صحبت کنید. بله من کیوان میخواستم صحبت کنم. من کیوان هستم عزیزم، شما رو خط هستید، صداتون پخش خواهد شد، بفرمایید. بله شبتون بخیر، خیلی ممنونم از این برنامه قشنگتون. ممنون، خیلی خوبه. متاسفانه اینا هر چی میگن و فقط میخوان درد دلاشون رو خالی کنن. اول از اون جوانای ایران خیلی جوانای خوبی هم، اما حیف که تمام هروئینی و حشیش و شیشه و کراک و الان واقعا از 9 سالها دیگه شروع کردن و بعدم پول ندارن، وگرنه هیچ دختری نمیخواد بره خونه بخت بعد بخواد که طلاق بگیره. دخترای ایران واقعا نجیبترین دختر و پاکترین هستن. واقعا الان 40 سالشونه، 50 سالشونه، هنوز دخترن. زنای دیدن که جرات نمی‌کنن از خونه بیان بیرون، بس سیره آخونده بشن. خیلی متشکرم، کوتاه صحبت میکنم. ممنون عزیزم، مرسی زنگ زدید.
بله دوستان متفاوتی با افکار و اعتقادات و سن و جنسیت مختلفی دارن به تلویزیون زنگ میزنن و ابراز نظر میکنن. من از بازم میخوام بیاین نظرتون رو در رابطه با همین موضوعی که امروز انتخاب کردیم رو اینجا توضیح بدید. بفرمایید شما رو خطید. آقای کیوان، من میخواستم بگم که این اکثر ازدواجی که به طلاق پیش میشه مشکل اقتصادی و یه مشکلی دیگه که هست مشکل فرهنگ غلطی که از طریق رسانه ها به مردم داده میشه. مثلا میتونی مثال بزنی فرهنگ غلطو؟ بله قطع شدن. شما اگه فکر بکنید بله جام بخش زیادی از زنان خصوصا زنان وقتی این مسئله طلاق انقدر سنگین بود و انقدر هولناک بود زنی که طلاق بگیره تو یک دوره‌ای وقتی تسلط مذهب و اسلام و مردسالاری و بسیار شدید بود، طلاق مساوی پایان زندگی برای یک زن بود و خوشبختانه فضای بازی که باز شد و فضای بازی که بین ایران و دیگر کشورها برقرار شد، انسانهایی که میتونن دنیا رو ببینن مسئله زندگی مشترک یعنی میل دو طرف و موقعی که این میل بین دو طرف نیست آدم ها جدا میشن و اون ابهت مذهب وقتی شکسته میشه این مسئله طلاق هم اهمیت خودش رو در جامعه از دست میده. واسه همون طلاق بیشتر و بیشتر میشه. طلاق به خودی خود هیچ ایرادی نداره، هیچ اشکالی در طلاق نیست. اگه دو نفر نمیتونن با هم زندگی کنن باید انقدر راحت و عادی باشه که بتونن از هم جدا بشن. شما رو خطید، بفرمایید. الو سلام، خسته نباشید. سلام، بفرمایید. گوش داوید؟ بله عزیزم. من داوید تویدم از درگز از مشهد متهم میشم. خواهش میکنم بفرمایید، رو خطید صحبت کنید. وقت بخیر. میخواستم بگم بله زندگی مشترک یک قدم آزادی زن و مرد و خصوصا زن همیشه میدونید که خریداری میشه. زنه که باید توی جوامع مثل ایران میرن خواستگاری زن رو انتخاب میکنن، برانداز میکنن، نگاه میکنن خوشخنده و خوشرفتار و خوشبرخورد و همه چی هست، خوشکل و همه چی باید باشه تا برن انتخابش بکنن. در زندگی مشترک اینو کنار میزنن. زندگی مشترک زن و مرد هم با همدیگه آشنا میشن، همدیگه رو پیش از هر چیز قبول میکنن، خصوصیات اخلاقی و رفتاریشون با همدیگه میخوره، میبینن حالا زیر یک سقف یا حالا حتی در دو خونه، هر کدوم خودشون خونه خودشونو دارن ولی خب با همدیگه رو میبینن، رابطه دارن، دوستن، رفت آمد میکنن، هرچی. و موقعی هم که این رابطه عاطفی، فرهنگی، فکری هر جور به پایان میرسه جدا میشن و اسمی روش نیست. زن طلاق گرفته، نمیدونم اسمی روش نیست، زن بیوه، یک انسانه که همیشه همون جوری که به دنیا اومد هر جوری که دوست داشته باشه، خب تا یه موقعی که بچه است و تحت تکفل در واقع پدر مادرشه، تحت سرپرستی پدر مادرشه و دقیقا تحت همون دوره هم باید تحت نظارت و کنترل مالی، اقتصادی، بهداشتی دولت باشه. وقتی هم به سن بلوغ رسید، خب حتما نوجوانا، بخش زیادی از نوجوانا اینجا 15 سال، 16 سال، 17 سالن، تو سن خودشون، نه سن یک بالغ با یک نوجوان، رابطه دارن، سکس تجربه کردن، چیز عجیب و وحشتناکی نیست، رفت و آمد دارن، حتی میرن تو خونه های هم دیگه، میرن میان و پدر مادرها براشون پذیرفته شده است. بنابراین زندگیشون با آرامش روحی، سیاسی، فرهنگی، بهداشتی بیشتری روبروه. شما رو خطید، بفرمایید. گوش میدم، بفرمایید. گوش میدم، شما رو خطی. میخوادم آقای کیوان جاوید صحبت کنم. من کیوان جاویدم، شما رو خطید، صحبت کنید. آقا الان شما بله صدای تلویزیونتون رو ببندید، صحبت کنید. دوستان عزیز، فقط 5 دقیقه به پایان این بخش از برنامه مونده. خواهش میکنم
یه دو سه تای دیگه تلفن بگیرید و من 2-3 دقیقه آخر صحبت میکنم براتون. من 2-3 دقیقه آخر یه مدت ببینیم برنامه‌مون نتیجه‌اش چی شد، به کجا رسیدیم، از اینکه این بحث رو انتخاب کردیم چقدر مفیده، از اینکه چقدر به خانواده ها میتونه کمک بکنه که بتونیم فرهنگ متفاوتتری رو داشته باشیم. شما رو خطید، بفرمایید. صداتون پخش میشه. بفرما. آقا کیوان گوش میدم. سلام علیکم. سلام عزیزم، حال شما خوبه؟ خسته نباشید از برنامه خوبتون. از اینکه گفتم اسم برنامه تون گذاشتید ازدواج سفید، در از تو مملکت ما باید بگیم ازدواج سیاه. تون کشوری که با این ناز و نعمت فراونی که ما داریم، نباید مردم زیر فقر زندگی کنن. از اینکه ازدواج سیاه میگم، شما اگه مردم یا آقا خانمی که زنگ زد و همچی چیزایی نیستش، برن تو دادگاه ببینم چقدر این دخترای جوان هستن که دارن طلاق میگیرن. الو گوش میدم. به خاطر چی مشکلات زندگی ما از این که نیستیم که چی رژیم بر ما حکومت میکنه؟ کشوری که 4 فصل کشور ما بهترین میوه خواسته باشیم هست، حتی دشیوز میخوام حمامی که میریم به آب شیرین داریم استفاده میکنیم، هر میوه خواسته باشیم داریم، چرا مردم ما باید زیر فرق زندگی کنن؟ از این که طلاق ازدواج ناشده فقط به خاطر چی؟ ناراحتی کم بوده نه. مردمی که الان نمیتونن یک شانه تخم مرغ بخرن. حالا من نمیخوام شایی کرف چجوری بود، ولی من یادم سال 54 با 1000 تومن حقوق هم پسنداز میکردم هم بهترین تفریح رو داشتم نه. ولی الان جوانه ما اکثرا معتاد شدن. حدود 54 سالم هم هست. یادم چندین سال پیش خانمی به اون پیشنهاد کرد که من هم تو همین سختی زندگی که 20 سال از ما هم بزرگتر بود، حتی اونو خرجی تام میدم اینو، بیا با من ازدواج کن، کار ندارم به این مسائل، مردم ما با سختی دارن زندگی میکنن. من از برنامه خوبتون هم تشکر خیلی میکنم. خیلی ممنون، مرسی. دست شما بینندگان درد نکنه که زنگ میزنید، هم نظری میکنید، بحث میکنید. بفرما شما رو خطید، گوش میکنم. به عنوان یک زن به اون فرد زن ستیزی که گفت نسل زمین از رو زمین برداشته بشه، بگم که الحق که تو هم جز طایفه این حکومت زن ستیزی، تو لیاقت همنشینی با یه زن رو نداری تو زندگی. تو باید بری از توضیح المسائل خمینی تبعیت کنی و با حیوانات همزیست. ممنون، خیلی ممنون، مرسی عزیزم. ممنون، شب خوش. بله دیگه تلفن بیشتری نگیرید. 2 دقیقه به پایان برنامه مونده طبق ساعت من و فکر میکنم روی این مسئله بحث کنید دوستان، ببرید تو خانواده ها، خصوصا کسایی که زندگی مشترک خارج از ازدواج دارید تو ایران، ببرید تو خانواده هاتون. مثلا اینه که خانواده هاتون میپذیرن، واقعیت زندگی رو میدونند، فشار فرهنگی حکومت اسلامی و مذهب و مردسالاری رو سعی کنید از رو دوش اونا هم وردارید. عادی تر از این سعی کنید ماجرا تموم بشه و بگذره و بذارید. بسیاری از خانواده ها میدونن فرزندانشون چطور زندگی میکنن، سعی نکنید فقط به روی خودشون نیارن. بشینید با هم بحث کنید، نظر بدید تو محیط کارتون، تو محلتون، تو پیش همکاراتون. این یک تعرض فرهنگی هست به مبانی ارتجای اسلامی. ما فقط مثلا من به قول یه دوستمون انقلاب علیه آخوندان نیست، انقلاب تو فرهنگ، انقلاب توی اقتصاد، انقلاب توی زندگی بهتره، انقلاب توی نوع زندگی انسانیه، انقلاب تو رها شدن از قیدبندهای موجوده که برامون گذاشتن. اونقدر قیدبند روی ما گذاشتن که یکی ازدواج نمیکنه میگه پیر دختر یا پیر پسره، ازدواج میکنه جدا میشه میگه طلاق گرفته و فلان بسیاره، شوهرش میمیره میگن بیوه است، زنش میمیره میگن فلان جوره. برای هر چیزی اسم گذاشتن و حکومت اسلامی که برای همه اینا به قول آریان پول بگیره، برای تولد، برای به اصطلاح قانونی کردن رابطه جنسی، برای مرگ، برای جدایی، برای وصل شدن، همه چیز از این شده محل کسب درآمد یک مشت مفتخور آخوند. اینها همه مورد تو یک جامعه‌ای که ما میخوایم، فقط گفتم سرنگونی نیست، آزادی آدم ها، رهایی آدم ها، رهایی بشریت و همه اینا. فکر میکنم وقت برنامه‌مون تموم شده.
دوستان عزیز براتون بهترین ها رو آرزو دارم. از اینکه پای برنامه نشستید و دخالت کردید.